بول ایناست که بدا. ایناست که بده. چرا آخه؟ چرا باید لایو استریم رو بپره الکی؟ تو یوتیوب خیلی سنگینه، میپره بچه ها قشنگ گم میکنه. تو تویچ باز رو همون صفحه لود میکنه، تو یوتیوب لایو استریم میپره کلا بچه ها دیگه گم میکنه. گایز تو یوتیوب که استریممون دیسی میشی دوباره آنلاین میشیم، همون لحظه هم که آنلاین شی لینک قبلیه میپره، لینک جدید میاد. من ریدم تو این زندگی، نم چرا این شکلیه. لینک جدید رو بچه‌ها بذارم دوباره، لینک جدید بذارم تو دیسکورد. قطع شد، 1 ثانیه نت من قطع شد، دوباره سریع وصل شد. یوتیوب این شکلیه که قطع میشی کلا یه لینک جدید میده دیگه، تو اون لینک قبلی باز نمیکنه. الان خیلی تو اون لینک قبلی منتظرم من دوباره آنلاین شم ولی آنلاین نمیشه. چرا آخه این کارو با ما میکنی یوتیوب؟ من ریدم در و کله، من ریدم دهنه یوتیوب، من ریدم. کلا خدا رو شکر 20 نفرتونم بیشتر نوتیفیکیشن آن ندارید که بدونید، بقیه همه بدون نوتیفیکیشنن. من ریدم تو یوتیوب که اینقدر سیستمش تخمیه، یه بار لایو میپره سری لینکو عوض میکنه. نکن این کارو دیگه بابا. اوکی شد، اوکی شد، ولی چه فایده؟ بچه‌ها 250 نفر تو لایو بودید، اما من باید هرس بخورم یا نه خدا وکیلی؟ نه باید هرس بخورم یا نه خدا وکیلی؟ ای خدا، آدم واقعا باید هرس بخوره سر اینجور مسائل. بیلیزکان آهنگش بهتر بود. BlizzCon 2023 would like to thank our partners. Omen, Game اشرو موجی چرا تا صحبت از قرعه کشی شد یهو پرید؟ نه بابا من داداش Power your dreams. واسه چی بزنم زیر قرعه کشی؟ قد شد دوباره اومدیم. آره حاجی لایو قبلیمون پرید. Do Game Fuel Mystic Punch. Redeem points for gaming آقا rewards and exclusive items in Diablo 4. ببینیم چی جوریه بچه‌ها. فعلا که RTX 40 series and Nvidia فعلا لایو استریم بیلیزکان رفته توی زنگ تفریح. ببینیم چه جوری. اگه ادامه داره که میمونیم، اگه دیگه در مورد وولف چیزی دیگه نمیخوام بگن دیگه ادامه دادن این استریم خیلی شاید کار منطقی نباشه، قرعه کشی رو انجام میدیم. ولی صبر میکنم فعلا یه خورده ببینم چی میشه. مرسی از بچه‌ای که ساب کردید. 32 نفر کانال دومو ساب کردید. کانال دومو ساب کنید بچه‌ها واسه قرعه کشی. Hey BlizzCon fans, we are about to begin. Please take your seats. Thank you. Welcome back to BlizzCon 2023. Over the next 2 days, there will be a series of 8 panels and presentations showcasing a variety of exciting new games and updates, led by some of Blizzard's amazing creators, artists, and designers. So, to kick it all off, here's our first presentation, World of Warcraft, What's Next? اوکی شروع شد بچه، دوباره شروع شد. تو کانال اولمو که باز کنین صفحه اولش گذاشتمش. کاتا رو گفتن، کاتا قراره بیاد بعد لیچ. کاتا میاد گفتن. Since the mortal races gathered together in Anaheim, California. به 4 سال گذشته از زمانی که کلاسیک اومد. BlizzCon thunder once again. Let me hear the thunder. Yes. تازه میخوان صحبت کنن در مورد ورلد اف وارکرافت. Oh, thank you. Thank you for being کاتا here with میاد. us آره today. کاتا میاد. Hello everyone and welcome to the World of Warcraft What's Next panel. My name is Taryn Gregory and as you may have heard, thank you.
As you may have heard from Chris during the opening آجی ceremonies, we are at the dawn of 250 a new نفر تو لایف era بودن of پرید. این Warcraft. چه فشاری الان به The مغز World من Soul داره میاد. Saga. A story that will play out over the next 3 expansions and will take us on an adventure in World of Warcraft like we've never experienced before. This کل saga انرژیم kicks off کیر شد with توش. یکی از the بچه‌هام War Within. دونیت کرد. In this first chapter, our مرسی heroes will be محمد called on an هشا بابت expedition فاکینگ to the 100,000 تومان subterranean depths of دونیت. Azeroth, محمد هشا تو revealing a new چت هر world وقت full of اومدی mystery, داداش بگو من دوباره wonder, گیفت دونیت رو and پخش کنم برات darkness. داداش. دیسی There we شدیم will تو confront دونیتمون the کردی. shadows below مرسی از and محمد face هشا new بابت challenges on فاکینگ. is next. During this section, I'll share an overview of the story of the War Within, and then next you'll hear from Maria Hamilton, who will speak to zones and cultures, and then wrapping up with Morgan Day, who will talk about dungeons, the raid, and our new systems. Let's dig in. داش اون نوار In پایین our رو ببر cinematic رو مخه. reveal, اوکی did بردمش. you guys enjoy the cinematic? You enjoy the cinematic 100%. 100%. Big shout out نه to the هنوز در cinematic مورد team سیزن for the 4 work چیزی on that. نگفتن It's تا just من الان بگم. incredible work. We witnessed as Thrall اکسپنشن found جدید Anduin معرفی Wrynn, شد. who's آره been wandering alone معرفی for the شد. last few years, grappling and lost in his own thoughts and dealing with the experience that he's been through, as many of you may have remembered. Throughout this and our features trailer, we learned 2 very important developments, starting with these visions. Thrall spoke of a vision calling out from the heart of the world, like a voice from a dream. This radiant song will compel our heroes. میگه سینماتیک اکسپنشن جدید با صدای شروع شد که ثرال از اعماق زمین میشنید. داشتم محمد که 100,000 تومان دونیت کرد. اگه تو لایو هستی بگو بهم. مرسی. Heroes to investigate its origins, and while at the same time, a darkness has been gathering. Even as the heroes adventured on the Dragon Isles, and in the War Within, the mysterious... ببین لطفا در مورد اکسپنشن جدید توضیح بده و گیووی و دونیت که خب شما باید بزنید دیگه، من که کاری نمیتونم بکنم. لینک پایین صفحه میزنید دونیت میکنه اگه دوست داشتی. گیووی آخر لایومون اکسپنشن 11 پیش خریدش اومده، اکسپنشن 11 گیووی میکنیم و الان داریم اطلاعات خیلی مهمی رو در مورد ورد اف وارکرافت میشنویم. هنوز کامل صحبت نکردم، فقط معرفی کردن. بذار ببینیم چی میگن. آشا گیم داداش دمت گرم بابت فاکینگ 100,000 تومان دونیتد. مرسی عزیزم داداش. متاسفانه تایمی که تو دونیت کردی استریم ما همون موقع پرید. من یه بار دیگه میزدم گیفت دونیت پخش. آقا دمت گرم محمد آشا بابت فاکینگ 100,000 تومان دونیتد. دوستت دارم داداش. ماچ به کلت. هانگر مرسی از محمد بابت فاکینگ 100,000 تومان دونیتش. یس داداشمی مرسی. will reveal themselves. Zalatath has returned. زالاتاس has returned. تو پارت 1 اکسپنشن سگانه. Freed long ago from the black blade that once bound her, she is now the harbinger. مرسی بابت دونیت داداشم. مرسی بابت حمایتایی که امشب میکنید. دوستتون دارم. نم پات مرسی بابت فاکینگ 20,000 تومان دونیتد. میخوام برم دریا کنار چقدر قشنگه داداشمی. ماچ به کلت. دوستت دارم. مرسی بابت حمایتاتون. مرسی بابت اینکه امشب اینجا بودید. 250 نفر تو لایو بودید ولی لایو شخمی و پرید شدید. 110 نفر ماچ به کله. 110 نفرتون شانس بردن شما تو گیووی بیشتر شد. لایو لایک کنید این لایو هم بره بالا. دوستتون دارم بچه‌ها. And their ancient blood runs deep within the cracks of the world. We, the heroes of Azeroth, destroyed them. اوکی. اکسپنشن سگانه بعدی کلا تو ازروس بچه‌ها. Time and again, they are among the most powerful armies that have ever stood. The Harbinger has watched this. She is patient. And while the Black Empire failed, Zalatath now seeks to set in motion the rise of a new dark legacy. برای شرکت تو گیووی کانال جدیدم رو سابسکرایب کن و آخر لایو زیر ویدیو میگم میری کامنت بزنید از بین کامنت که رو انتخاب کن. نروبیان آف آشکاهات دشمنای ما توی اولین سگانه اکسپنشن جدیدن. having offered her people a new future, one in which they will rise from their isolation as a mighty kingdom once again. And here in this sprawling city of Ashkahet, we will not find the undead soldiers of the Lich King that we faced before, but instead a new, mighty stronghold of the Nerubians as they once were.
deadly survivors of the mythic wars that have played out time and again over thousands of years. داره در مورد نروبیان ها و داستانشون پس زمینهشون میگه که چجوری بودن و بالاخره دشمنای بعدی ما تو اکسپنشن سگانه جدید ورد اف وارکرافت. In return for their loyalty, Xal'atath has granted لینک the چنل Nerubians ببین کانال یوتیوب هم صفحه اولش باز کنی همون اول زدم چنل the دوم. means of a dark evolution, one that will turn the Nerubians into a new kind of ferocious and terrifying soldier that we will clash against time and again in the war within. Now let's talk about who we'll be adventuring with. How do you like the key art? اوکی کی آرت بچه چپتر اول اکسپنشن سگانه جدید Our Hero. اوکی آندوین ثرال و این کیه؟ این که بودستشه کیه؟ Several of Azeroth's greatest heroes will rise to the call of the Radiant Song, and many will be faced with their own unique challenges. داره در مورد اکسپنشن جدید توضیح میده. اکسپنشن بعدی یه اکسپنشن سگانه است که متشکل شده از 3 تا اکسپنشنی که به هم چسبیده. پارت اولش که داره توضیح میده The War Within که ما تو سینماتیکش آندوین رو دیدیم. Having survived his deal with domination. Yes, look at the art. خیلی آندوین رو قشنگ در آوردن. آندوینی که از دامینیشن سروایو کرده. And when we will be grappling with his relationship to the holy light that he no longer feels worthy of, while Thrall is seeking a connection to these visions, spreading across the world and working to find his new place in the Horde. ترال کسیه که صدای این قلب آزروس رو شنیده اومده دنبال آندوین و دنبال جایگاه جدید توی هورده. While Magni Bronzebeard, long the speaker of Azeroth, مگنی برونز دقیقاً دورفای حاجی سنگی خیلی به این میخوره. will confront the heavy weight of that responsibility once and for all. اکسپنشن جدید رئیس جدید دورف سنگی هم داریم. Champion! The Wounds Champion! Yes! فرال مطمئن بودیم تو اکسپنشن بعدی That هست حاجی. brings us to, I know you saw this in the features trailer, Alaria Windrunner. وین رانره؟ این مگه همون سیلواناس نیست؟ من الان مغزم گوزیده. مگه آلوریا وین رانر همون سیلواناس نیست بچه یا من اشتباه میکنم؟ خواهر سیلواناسه. وین رانر خواهر سیلواناسه. Central to the events of the themes of the war within, as she, a void hunter, will use all of her prowess to hunt down the Harbinger while being torn between her own nature and the maddening call of the void to which she is attuned. Along the adventure, she will have a unique rivalry with مرسی که Xal'atath, گفتید بچه whose من از twists and turns will come to ناگاهی در define the چه nature of چیزیه. the conflict. بچه ها بشاشید روی الکسترازا. بشاشید روی الکسترازا. سیلواناس چیه؟ الوریا وین رانر. Of course, we'll see Voidel many more famously. familiar faces on our journey and meet a host of new and interesting مرسی که characters گفتی along لارسن. the way that Maria is going to tell you more about in just a moment. But finally, this saga is only just beginning. Conceived to be اوکی شمشیر تو سیلیتوس که گفتن شمشیر داره یک چیزی رو تو آسمونا بهمون نشون میده. ثرال توی سینماتیک گفت. yes, آره فامیلیشونه. conceived to be an epic worthy of the first 20 years of World of Warcraft. The World Soul Saga aims to redefine the storytelling in our expansion set and strike boldly at the core themes that define Warcraft. The might of heroes, the responsibility of that power, the pursuit of justice. Got to do my best Mets in there. Justice! And the importance سعی کردم of شبیه finding کریس common متزن بگم. ground as well as ourselves amidst چرا در مورد کلاسیک صحبت کرد محمد حسین بختیاری؟ در مورد کلاسیک صحبت کرد. کلاسیک پلاس 2 هفته دیگه میاد. کاتا کلاسیک هم به زودی میاد. بعد لیچکین کاتا میاد. کلاسیک پلاس هم به زودی چند هفته دیگه میاد. خب یکی از دایرکتورهای دیگه ورد اف وارکرافت. چرا دایرکتورهای ورد اف وارکرافت اینجوری ان حاجی؟ تیپ و قیافشون عجیب غریبه. این زنه انگار متال هده حاجی. زنه مرد این چیه؟ What the fuck is Hello, going on? BlizzCon. Wow, I am so excited to be here and delighted to represent our team and tell you about the places that we will explore and the cultures we will encounter in the war within.
I can't really see all of you out there. I know there's a lot of you though because I can hear you. And I hope to hear lots of oohs and ahs when you see some of this cool art I've got to show you. اوکی آرت های جدید اکسپنشن سگان جدید رو میخواد بهمون نشون بده. Thank you. Thank you. Thank you. نه بازی Yeah, که رایگان نشد. Thank you. نه عزیز دل من. Okay. اصلا As من Jared 2-3 روز mentioned پیش earlier, ویدیو we'll be گذاشتم called by the گفتم radiant حاجی song. که بازی رایگان Dreamlike نمیشه. visions that come گیم from the تایم heart of 12 ماهی تو Azeroth. شاپ گذاشته بود. This summons مشخص is بود. going to lead us to the subcontinent of هنوز در مورد Khazar, سیاست‌های a مایکروسافت place چیزی long نگفته. forgotten. It's only through recent explorations in Uldaman that we've discovered a Watcher report concerning a contingent of Earthen that was sent to this place long ago to میگه یه مکانی که خیلی وقت پیش توش رفته بودیم. مپ اکسپنشن جدید رو میگه. investigate a fissure in the sector. What exactly that means, we don't really know, but we can probably speculate. So first, let's talk about the Earthen. اوکی خازالگاریندورف بچه‌ها چیزی که دیگه هم من در موردش ویدیو گذاشتم هم حاجی والاک 100% میدونید. یه لطفی بکنید لایو جدیدم لایک کنید. خیلی لایو جدید رو ندارن هنوز. تو لایو قبلی هم منتظرم ما لایو شیم. ماچ به کلتون. دوستتون دارم. لایک کنید بچه‌ها. اوکی ریس جدید بچه‌ها. رئیس جدید همیشه هیجان برانگیزه. یه یارو باید گانده کامیون میشه. آره سنش باله ولی سنش بالاست زنه ولی تیپش یه تیپ جوونی 16 ساله است. همه کریسمت زدن همین شکلیه. And they're noticeably blinged out. They've got gems all over them, bedazzled, blinged out. اوکی میگه اینا جم. بچه‌ها فکر کنم کلاس جدید ریس جدید برای ماینینگ باشه. 2 برابر سریع سرعتی قدرتی ماین میکنه. یکی توی مایا باید باشه. But philosophically, they are guided by the edicts of the Titans, a set of codified میگه با توسط خود تایتان ها گاید شدن. orders, duties and expectations. میگه وظیفه ها و حالا اعمالی که تایتان ها ازشون میخواستن رو انجام میدادن. نوکرای تایتان ها بودن دیگه یه جورایی. دورفایی که الان داریم هم همین جوری هستن. They provide instructions for the core functions of their society. You know, Titans, order, all that, right? But the Titans have been absent for eons, and the Earthen are no longer united in their adherence to these edicts. They now exist as 3 groups that are estranged from each other. میگه تایتان ها خیلی وقتی که دیگه بالا سرشون نیستن. اینا هم دیگه به عنوان گروه‌های آزادی که جدا از هم زندگی میکنن دارن زندگی میکنن. این ریس جدید رو داره میگه بچه‌ها. Sworn, as their name suggests, still uphold the edicts faithfully and believe everyone else is doing it wrong. Their charge is guarding the core way, a Titan passageway that leads right to the core of Azeroth. They're primarily the city dwellers. They live conveniently near the object of their responsibility, that core way. Now بچه‌ها قراره بریم هسته آزروس. توی دل زمین توی هسته آزروس، چیزی که صداش رو ترال توی سینماتیک شنید، و اینا تو دل کوه بغل هسته زندگی میکنن. شمشیر سیلیتوس هم به سمت هسته کوه بود، همون جوری که یاشار توی دونیتش گفت. ماچ به کلت یاشار جون. The unbound, in contrast, have abandoned the edicts, and they are considered scandalously rebellious by the احتمال داره Earthsworn. بگن سام Their فرهادی. original responsibility was providing the materials to keep the Titan installations supplied. And they're primarily rural. They're living in and around the quarries and the mines where natural resources can be acquired. They rarely interact with the city dwellers. میگه وظیفه داشتن که متریال اولیه رو برای تایتان ها براشون فراهم کنن. دور و بر جم ها و سنگ ها و کوه ها زندگی They میکنن. feel neglected and ignored because they have a different opinion on how they should live. Now, the machine speakers have strayed from the edicts in practice, but not with respect to their overall obligation to keep the Titan works functioning. They've had extremely limited contact with the surface dwellers, and they express no little disdain for those who just don't understand the great machines. Their homes are built around vast industrial projects under the surface that allow them to perform their functions in accordance with. واقعا داره چیز مهمی رو میگه. داره فرهنگ رئیس جدیدی که قرار پلیبل بشه رو واسمون توضیح میده. The edicts, more or less. These different perspectives among the Earthen and their variable adherence to the Titan's edicts has weakened the society as originally structured. And that's not good, of course. But a much more serious problem is their steadily dwindling numbers.
For reasons that I'm not going to get into here and now, New Earthen can't exist until we help them out by doing some things. And اوکی میگه این رئیس جدید ما این رئیس جدید رو نمیتونن زنده بمونن، نمیتونن اگزیست کنن، نمیتونن مثلا منقرض نشن به شرطی که ما بهشون کمک کنیم. در واقع همون حالت یه کوست لاینیه که میزنی که الاردیس جدید باز شه، احتمال 99%. The Earthen society once more. Happily, as a result of our actions, the Earthen will eventually be unlocked as an allied race. اوکی به عنوان الاردیس اضافه میشن. Like sweet, don't they? Yeah. These player Earthen. چقدر باحال چه کاستومیزیشن های باحالی داره. وای دورف وریور بسازی، علی الله اکبر. These player Earthen will replenish the culture. یا یک دورف شامان بسازی، شامان and may join either the Horde or the Alliance. Yeah. هولی شت، دورف هورد میتونی بسازی، فقط متعلق به الاینس ها نیستن. چت دورف هورد شت. It is of course player's choice which side you wish to ally with. But as you can see from a small sampling of combinations, there's some fantastic variations and customizations coming for the Earthen models, including different customization های روانی آوردیم واسه شون. Beards for all body types, rocky skin patterns, آره بریم کلاسیک پلاس وارلاک تاک بازی کنیم. Now that golden mohawk with the braids and the fringe beard, that's quite the look. But I really like the beardless guy with the bushy blonde eyebrows. He looks so cool. He's just kind of like, yep, what do you want me to do? So anyway, all right, moving on. Another cool culture that players will encounter in the War Within is the Arathi. Yeah. Arathi چه کسیه؟ Yeah, and you probably have questions, right? So these are descendants of the original Arathorian. Bastion of light against the darkness. Holy fire wielded unrelenting struggle. What the fuck is this, chat? Empire, and they've arrived relatively recently and through some somewhat mysterious circumstances, and they find themselves trapped here within Khazalgar. Mysterious mostly because I can't say anything more about it just yet because of spoilers, but it's not like spooky mysterious, it's the other kind. As a people, the Arathi are worshippers and wielders of holy fire. They are dedicated to bringing hope and light to the darkness. They're tough, resilient people, with every member of the society being an able combatant. Some few are blessed with paladin-like abilities through their devotion to the light. Even their airships are powered by sacred flame. میگه حتی کشتی‌های هواییشون هم توسط سیکرت فلیم، آتیش مقدس نیرو گرفته. اینم یک ریس جدیده بچه‌ها، شاید پلیبل نباشه ولی یک فکشن و یک ریس جدیده. The extent to which they're comfortable in battle is probably a good thing because they have established a home away from home in an enormous cavern bordered by an endless underground sea from which terrifying creatures emerge to rampage and create havoc. Not my idea of a cool place to hang out, but they're really, really tough. These watery monstrosities, though, are nothing compared to the threat from below. A constant swarm of میگه محلی که اینا زندگی میکنن توی قسمتی از دریایی که پر از موجودات وحشتناک و خب با مشکلات بزرگ سر و کله میزنن، ولی مشکلاتی که اینا باش سر و کله میزنن در مقابل مشکلی که از کل آزروس رو تهدید میکنه چیزی نیست. اورکشی اکسپنشن جدیده. The assault is unrelenting, the threat is dire, and the Arathi can't hold much longer. These bastions of light against the darkness are far from home and limited in number. Sure would be terrible if there was also division within the Arathi ranks. Just saying. That would be pretty rough, what with them being so outnumbered. We could probably help them. All right, speaking of the Nerubians in the War Within, we'll explore their last kingdom deep within Khazalgar. These ancient survivors of the Black Empire. میگه در مورد نروبیان ها صحبت کردیم که دشمن بعدی ما توی اولین پارت اکسپنشن سگانه جدید هستن. نروبیان ها رو ما تو خازالگار میریم، توی آخرین محیطی که زندگی میکنن باشون مواجه میشیم. نروبیان ها شبیه سوسک مگه نبودن؟
تقریبا هستن، شبیه سوسک هم هستن. who rejected their former masters have developed their own culture here in the deep darkness. میگه مستر قبلی خودشونو فراموش کردن و اومدن تو اعماق زمین کالچر و فرهنگ جدیدی برای خودشون ساختن، ولی بازم ویلنن. Earlier, Zalatath has made a bargain with the Nerubian queen Ansarek, who seeks a new future and renewed glory for her people. The Nerubians are extremely capable and devious adversaries who have been honing their skills with their constant assault on the Arathi. But domination hasn't come fast enough for the queen's taste, as the Arathi has managed to hold against this onslaught. So this deal with the Harbinger مادرنیتور نداریم، تیتر میخوایم عوض کنیم، خودمون باید کله رو بچرخونیم تو مانیتور. خدا یکی مادرنیتور ما نمیشه ناموسن بچهای بامرام با عشق. قرعه کشی چیه؟ قرعه کشی اکسپنشن جدیده. لینک چی رو بدیم؟ چهاردم میدونی قضیه که نمیشه الان محصولات بتل نت رو به جز گیم تایم با ایمیل گیفت کرد چیه؟ نود اولین بار از تو دارم میشنوم. سلام بچه‌ها که تو توییچ هستید، ماچ به کلتون خوش اومدید. بچه‌ها که تو یوتیوب هستید دمتون گرم، نزدیک 150 نفر تو لایو لایک کنید، 200 نفر برگردن به لایو. هنوز هیچی نگفتن آجی، اصل قضیه تا دارن توضیح میدن. 250 نفر تو لایو بودن، دیسی تخمی خوردیم، 120 نفرشون رفتن. سلام آمن، خیلی خوش اومدید. In addition to the Nerubian citizens, there are also domesticated insects who serve the kingdom as beasts of burden and pets. The team is hard at work building out the full range of carapaces, carapae, I don't know, whichever, skittering legs, grabby arms, piercing spiky bits and creepy eyes. من حواسم خیلی به لایو نیست، چه چیزی رو باید شیر کنم تو دیسکورد که بچه‌ها ببینن اون لایوشون دوباره. ولی بذارم همینجوری پلی، اگه چیزی به گوشم خورد مهم باشه حتما بهتون میگم. Called the Isle of Dorn. This is the home of the earth and surface dwellers, as well as other native species of creatures. The fertile soil, flowering plant life, and generous waterways provide nourishment for animals in this untouched paradise. An important facet of earthen society is cinder brew mead. This volatile substance is manufactured from molten honey produced by enormous fiery bees. Their home groves are a remarkable sight as the hearts of the trees themselves glow with lava-like fluid. Harvesting is always an exciting time as the ferocious creatures are understandably protective of their hives. Now the roosts at Storm Watch are wreathed with lightning and fierce winds. These wild elemental rooks may choose to serve a member of the Oathsworn, who if so blessed becomes a Storm Rider, one of the guardian warriors of the earth and people. نفهمیدم چی شد اصلا. The Unbound deal with hostile creatures from time to time, but for their most part, the existence is fairly relatively peaceful, fairly sort of. آقا بزنم بک ناراحت میشید بچه‌ها، من نفهمیدم چی بود. In opposition to the Queen's desire. As you might expect, any foray into this Nerubian kingdom introduces us to a variety of citizens, including some forms we've خب کینگدوم نروبیاناست، یعنی اونجایی که میریم دست نروبیاناست بهش احاطه داره. never encountered before. Here's a layout of some of the Nerubian models that are completed and also some that are in progress. یه سری از مدلامون آماده است، سری مدلات در دست تعمیر، در دست ساخته. In addition to the Nerubian citizens, there are also domesticated insects who serve the kingdom as beasts of burden and pets. The team is hard at work building out the full range of carapaces, carapae, I don't know, whichever, skittering legs, grabby arms, piercing spiky bits, and creepy eyes for you to enjoy. داره میگه که قیافشون چجوریه، پرسینگ دارن، چشمای عجیب غریب دارن. The surface of Khazalgar is our first zone. اوکی، surface of Khazalgar first zone، اولین زونی که میبینیم کازالگاره، چه زون بالیه. This is the home of the earthen surface dwellers. خونه دورفای رئیس جدیده، دورفای خازالگاره، دورفای سنگیه. Species of creatures. The fertile soil, flowering plant life and generous چقدر قشنگه. provide تو دل کوه بعد سرسبز. nourishment for animals. واقعا شبیه سازهای آیرون فورج است. An important facet of earthen society is cinder brew mead. This volatile substance is manufactured from molten honey دل زمین چی درخت داره. fiery bees.
Their home groves are a remarkable sight as the hearts of the trees themselves glow with lava-like fluid. Harvesting is always an exciting time as the ferocious creatures are understandably protective of their hives. Now the roosts at Storm Watch are wreathed with lightning and fierce winds. These wild elemental rooks may choose to serve a member of the Oathsworn, who if so blessed becomes a storm rider. چه مپیه حاجی. Guardian warriors of the earth and people. The Unbound deal with hostile creatures from time to time, but for their most part, the existence is fairly relatively peaceful. اکسپنشن جدید 1 سال دیگه میاد. تا اون موقع زیاد در موردش نگران نباش. Fairly sort of peaceful. Their comfortable homes are often situated near the places where they once labored as adherents to the edicts. Those sites are now in disrepair and in some cases the lair of other creatures. Of course, the Isle of Dorn boasts a great walled city where the Oathsworn live and serve the edicts of the Titans. اوکی. مپ دورفای جدید The city بچه‌ها. of Dornagal is the location of many important کستلشون. civic buildings, markets, traders, and crafters. And it's here that a traveler will find the expected amenities of a capital city, as well as the Titan Causeway, the defense of which is the Oathsworn's primary charge. Now, beneath the surface of the Isle of Dorn lies our second zone, the Ringing Deeps. زون As the name دوم. Ringing Deeps. suggests, it is here that the Earthen are engaged in their work in accordance with the edicts. In these industrial areas, مپ of this قاری cavernous space کامل. are huge, complicated machines, lava-heated توش پر از foundries and ماشینای forges, and چیه؟ waterworks, both to معدنه. cool and to power huge machinery. Maintaining these Titan mechanisms and keeping everything سر running تا is both سرش a ریل قطاره بچه. زیر عکس منه. سر تا سرش ریل قطاره. نها کنید اینجا رو. مپ باحالیه حاجی. responsibility and the passion of the machine speakers. The earth has shifted too in places, revealing openings to the sky above. قرعه کشی رو بزنم نه دیگه These داداش. cenotes bring قرعه light کشی رو and بزنم water الان into 90% areas once بچه‌ها shrouded میرن. in darkness. Abundant greenery, باز دوباره قرعه flowers کشی and میذاریم. اگه creatures that do دانشگاه not داری برو typically بخواب dwell in داداش. caverns may be found in these idyllic spots. It was really important to us as آره یه خورده developers سیستم بهتری that we باید داشته باشیم delivered نسبت the به اکسپنشن fantasy of the قبلی. hard-working industry, but still had some break-up areas of natural beauty that don't feel like dark, constrained tunnels. Now, as the machine speaker population has dropped, they've had increasing difficulties with kobold incursions. And indeed, the kobolds have taken over the mines, the work areas. They've even built a city of their own. نصف این ساختمونا رو بچه کوبالت ماینرها ساختن. کوبالت ماینرها رو که دیگه میشناسید 100%، مخصوصا اگه هاردکور بازی کرده باشید. چه قلعه‌هایی ساختن. خیلی سکسیبیلیتی واقعا. The kobolds are actually becoming a force to be reckoned with under the aggressive actions of their leader. اگه فردا کار دارید بچه برید بخوابید. این طولانیه. الان خوش اومدید. الان اونا ساعت میتونید ساعت مثلا 5-6 غروبشونه. ما ساعت 12 شبمونه داداش. اینا تا ساعت 10 شب خودشون میخوان همینجوری بتازن. No take candle. میگه نمیتونید از اینا کندل بگیرید از این With the کوبالدا. passage of time, the earthen have diminished both in number and in the knowledge required to perform the various routines to tune and repair the processes. The old ways have been forgotten. حاجی مپ دومش مپ کوهستانی تو دل قاره. کوبالت ماینرها رو میبینیم، ماشینایی که تو قار استفاده میکنن واسه معدن و ماینینگ رو میبینیم. مپ جالبی من دوستش دارم. سلام خیلی خوش اومدید بچه‌ها. آره میاد. 3 From the نوامبر. ringing deeps, we descend further into Kazalgar to reach Hollowfall, a vast hollow area in the earth, bordered by an endless underground sea. This tenuous foothold under the bright light of an enormous crystal has allowed the Arathi to survive, using their airships to travel to high plateaus and establish docks, light towers, villages. اینم مپ سوم. مپ دقیقاً همون ریسی که داشت توضیح میداد. گفتم ریس جدیده ولی پلیبل نیست. این مپ شبیه حاجی رونندرس میمونه گایز. نه شبیه رونندرس نیست این مپ. And even a priory. From their capital of Merildar, these trapped people strive to keep hope alive and spread the light while engaged in a near constant battle with the Nerubians at their borders. The open spaces, the bright light and the اینا هم به نیروی لایت خدمت میکنن. مقابل نیروی ویدن. دقیقا مثل پالادینا و پیریستا. tend to feel as though we're on the surface.
somehow, rather than in this sort of strange hollow within Azeroth. The crystal provides brilliant light, warmth, and growth for vegetation. You may notice that all the blooming plants have opened their blossoms toward the light and seem to be reaching in that direction whenever they're in harmful. Unfortunately, the crystal sun has been changing in recent years. Where once the light was steady and reliable, it now fades without warning. من اینا رو ویدیو هم در موردش میذارم تو کانال یوتیوب جدیدی که گذاشتم، هم قسمت‌های مهم لایو استریم رو به صورت وادز براتون میذارم. اگه کار دارید خیلی برید بخوابید، فردا بیاید خبر رو دنبال کنید. Plunging the Arathi into darkness, save where they have built light towers and maintain their holy flame beacons. In the absence of this light, the dangerous Kobis. منو میبینید اینجا وایسادم، من کارمه، من تا وقتی این باشه وای میستم ببینم چی میخواد بگه در مورد اکسپنشن بعدی. میخوام وای میستم ببینم چی در مورد گیم پس اینو میگه یا نمیگه. خب اگه شما کار دارید برید بخوابید، ماچ به کلتون. Creatures emerge from the sea to rampage. As the Arathi are وایسید یه خورده دیگه ببینیم در مورد اکسپنشن بعدی چی میگه، بعد برید بخوابید. رفت تو پیام بازرگانی، برید بخوابید. Happily, the light has always returned to the crystal, so far. And at the deepest descent in the war within, we reach the zone of Azj-Kahet. Zone of Azj-Kahet? The Nerubian city of Threads has been built on the ruins of itself. این مپ آخر مپ اصلی خود نروبیان، اصلا تمش مشخصه، تم سوسکی و عنکبوتی. Over and over and over again. از نروبیان‌ها چیزی تو کونه من نمیره. اینا چجوری مثلا مثلا سوسک و حشره و اینا میتونن هوش داشته باشن، هوشیاری داشته باشن. A new district is built upon its ruins, and as a result, the city climbs ever higher. Those Nerubians favored by the queen, or possessing enormous wealth, or both, مرسی داداش، دمت گرم بابت دونیت. ماچ به کلت حامد جون بابت فاکینگ 50,000 تومان دونست. مرسی بابت 50,000 تومان دونیت نوشته خسته نباشی. داداش من خسته نیستم، ماچ به کلت، دمت گرم بابت 50,000 تومان دونیت. اگه هم خسته بودم انرژیمو ترکون 50 تومان دونیت. دوستت دارم. مرسی بابت حامد جون بابت انرژی سر شبید. عشقی منی داداش، عشقی. There are many other districts and less than savory neighborhoods, both well known and secret, that the careful adventurer could احتمال 90% سیزن 4 میاد. نظر منم همینه محمد حسین. But the key to such exploration هنوز is چیزی fitting نگفتم in ولی. among the Nerubians and being accepted. An enterprise best accomplished. آقا داستان اکسپنشن بعدی تو دل کوهه، با سوسکای نروبیان ما سر و کله داریم، با دورفای خازالگاه سر و کله داریم، با یک ریس جدیدی که از نیروی لایت هم پیروی میکنن سر و کله داریم. Without being deemed a threat, found to be particularly tasty to consume, or just too much fun to torment. The mobilization of forces to assault the Arathi while also providing military might to achieve Xalatath's schemes. آره دیگه، اصلش هنوز منم همینو میگم، من که نگفتم. And deep within the city itself, من بچه‌ها میگن ما دانشگاه داریم، ما کار داریم، میگم خب کار دارید برید به کارتون برسید، وگرنه اگه مهم نبود که من تا تهش نمیشستم ناکنم. And now I'd like to talk a little bit about our zone flow. As I mentioned, مانت اکسپنشن جدید فکر کنم اینه بچه‌ها، چقدر سکسیه. We travel from the Isle of Dorn into the ringing deep. و دیگه کلا فلای شده دراگون رایدینگ. توجه کردید که سواری مانت غیر دراگون دیگه داره دراگون رایدینگ میکنه دیگه. Into Hollowfall and then into Azj-Kahet. In the war within, all of our zones are connected all together using the airlock technology that we developed for Zaralek Cavern, allowing for this seamless descent from the Isle of Dorn all the way to. میگه مثل زرالک کاورن دیگه، اصلا چی نداره. دیدید میگه تو زرالک کاورن بدون اینکه لودینگ داشته باشه یک کله وصله همچین حالتی. چقدر خفن بود مپش. Of the transition between the ringing deeps and Hollowfall. As you can see, مپش هم بچه‌ها تو نزدیک به هسته آزروسه. built for dynamic flight, and we were able to flow directly between the zones without the load screen. There is some seriously amazing swoopy goodness to be had moving across these zones and through these spaces. It feels so cool. این چیزی که میگی لاست وریور باعث میشه خیلی بیان در موردش صحبت کنن. روزهای آینده در موردش صحبت میکنن. It's so exhilarating.
Now, this blobby map that I've got up here was an early attempt during development of our zone flow to try to figure out how we would stack these zones together and achieve the relationship between their geography and geometry that made sense and felt خیلی فکر great. کردیم که چجوری مپ هامون رو طراحی کنیم، این که مثلا یه مپی روی کوه، یه مپی تو دل کوه، اینا بغل هم چسبیدن، جغرافیاش و از نظر فیزیکی درست در بین چیز قابل فهمی در بیاریم. میگه خیلی رو مپ جدید کار کردیم. We ended up with something slightly different than this, but this is pretty representative to explain what the world builders were thinking about when they planned these spaces out. It was really important to our بچه مپ design. جدید این شکلیه، یه قسمتی روی کوه، یه قسمتی از مپ تو دل کوه، و اینکه اینا رو بتونن طبیعی در بیارن، یه چیز مثلا با عقل جور در بیاد، نشستن مثلا از نظر فیزیکی و جغرافیایی و اینا رو طراحی کردن. That while 3 of the 4 zones are technically underground, نت شاش بود، they didn't feel that way, شاشترم and that they were شده distinctly جدی. different from one another. امشب که سر شت that بودن goal نت by حاجی introducing نصف the مخاطبای natural ما تو cenotes لایومون in the پرید، ringing کیر deeps کرد and تو leaning into زندگی. the fantasy of the classic underground foundry and industrial workspaces. So even in the zone that felt the tightest, there's places that look as though they're actually on the surface. میذارم And within a در hollow مورد fall, we کاتا created a massive hollow space in حالا a شاید cavern خیلی so صحبت vast it نکنیم ولی feels میذارم like an در مورد همه exterior, چی. کلیپ with a جداگونه huge میذارم artificial sun in the form of a gigantic crystal. و قسمت های And in مهم و لایو Oshkosh, رو we همونطور که leaned گفتم به hard عنوان into وارس توی traditional چیزم میذارم، Nerubian کانال دومم architecture که گذاشتم. with hanging nests and huge palaces built all over a decaying city that just falls away into the depths. And that is the last bit of eye candy I have for you today. I hope you enjoyed this peek میگه at what تمام we چیزی got که in امروز براتون development. داشتم همین بود، نپ جدید به اون معرفی کرد. So now it's time for me to introduce you to Morgan Day, who's going to give you lots of information about dungeons, raids, and systems. Enjoy. Thanks very much. نفر بعدی میخواد بیاد، این در مورد مپا بهمون توضیح داد. این نفری که جدید میخواد بیاد در مورد دانجن و رید و میتیک پلاس و سیستم‌های جدید میخواد بهمون توضیح بده. سلام علی زاده، خیلی خوش اومدی. سلام جواد جون، خیلی خوش اومدی. گیوی ویو نگیریم، آروم نمیگیریم. Hello, BlizzCon. اوکی، اینو میشناسم دیگه. این یکی رو دیگه میشناسم. My name is Morgan Day, and I'm here to talk to you about some of the upcoming content, features, and systems in The War Within. I'm sure I'll also make some funny faces that I'll regret later in thumbnails, but whatever. تیشرت اکسپنشن 11 رو پوشیده، آندوین، ثرال و وینرانر. First up, let's talk about dungeons. There will be 8 new dungeons coming in. اوکی، 8 تا دانجن جدید داریم از آلویز. 4 تا برای لول اپ، 4 تا واسه مکس لوله. What? The War Within, 4 during level up, 1 in each of the 4 zones that Maria just walked us through. اوکی، موقع لول اپ هم دانجنای اکسپنشن جدید رو میزنی. As well as 4 at max level. 4 تاشون واسه لول اپ، 4 تاشون فقط واسه مکس Really لول. cool stuff happening in these dungeons. For instance, we have like a kobold dungeon where you meet that candle king, where there's like a light mechanic یک مدل that takes کوبالد place. دانجن You داریم. have to kind of keep it going to بعد بیت light your کندل way. بگیری. There's a dragon riding dungeon, of course. دانجن But دراگون also, رایدینگ one of داریم. my favorites is the Cinderbrew Meadery that Maria just talked us through. So this is a dungeon that takes place on our first zone, the Isle of Dorn, which is where یکی you'll از دانجنایی که تو اولین زون میبینیمش. experience, all of our earthen buddies, and this is the place where they make that مرتبط به همین داداشای کاکاسنگی دورفای دریکس جدیدمونه. Cinderbrew mead that she was talking about. They're taking all that honey that they gather from throughout the zone to make the mead to do all kinds of fun and/or nefarious things with. Although I do have to say, I feel like they're a little bit behind the times. I feel like all the kids are drinking that, hard seltzer or something these days. But whatever, they're old school. I get it. Next up, our raid, the narrow bar. اینا خودشون پایین پاشون یه مانیتور دارن که چیزی که پشتشون پخش میشه رو نشون میده. دقت کنید هر چند ثانیه یه بار پایین رو نگاه میکنه ببینید رو مانیتور پشتش چیه. اینا دقت‌های استاده، هر کسی بهتون نمیگه. اوکی، یک رید جدیده که 8 تا باس داره. نرو بار پلیس، اسمش از نرو بار پلیس. And this is really the culmination of all of those machinations we keep hearing about that we see play out between the Nerubian Empire, their queen, and her collaboration with میگه مرتبط با نروبیانا و سوسکا عنکبوتا ایناست دیگه.
100% اینا برای for this next اکسپنشن one, بعدی we don't اماد. normally show things this early, but I thought it'd be cool to share. On the left there, you can kind of see the top-down view of the raid, and on the سمت چپ نها کنید، باز اشتباه گفت، چپ و راستش رو باید اشتباه گفت. این سمت راستیه یک تصویری از ریده بچه. ریدش چند طبقه است. شما کن تو غار از بالا میری بعد میری طبقه پایین. چه رید باحالی حاجی طراحی کردن. the right, it's more of like a side cutout. So we like to work on all of our dungeons and raids when they still look like this, as it's much easier to iterate while we're in 2D than it is to kind of change the zones around once we're in the game and it's all blocked out. So to step us through the raid really quickly, after barging through the front door, you'll very quickly fall and or get knocked into one of those giant pits of that black blood of the old god that you'll hear much more about in Ajkahet. And then you'll batter your way through the harvest pits, and then finally traverse your way مپ back بچه‌ها رید جدید اکسپنشن جدید. up through the stalactite wing, which is not a final name, I promise, until you finally fight your way into the queen's inner sanctum, where you'll come face to face with her as the end boss. So as you can see, this خب will کوین آف د فن بوس یکی از ملکه همین نروباس که یکی از باس‌های دیگه. kind of feel like a winged raid in terms of the vibes, but in terms of the player experience, it'll actually be به quite a bit نظر more linear من than what you might be used to for a ریدش raid رید with some جالبیه. winged اینکه vibes. تو دل کوه So something از that این I مدل also think is ریدا fun to talk about really میتونه quick جالب شه. دو is, طبقه هم مثلا with که all دارید of our می‌بینید. dungeons and raids, we like to try to explore like what is the thing that's going to make this space feel really unique. سلام That's gonna make it سلام stand خیلی out خوش from all اومدید the other بچه‌ها. times that we've built these dungeons دیر and raids. رسیدی ولی And with هنوز this خیلی space, چیزای we مهم really مونده که هنوز thought توضیح that, ندادم you know, بهم. given that we have the Nerubian to play with, they've got all these amazing like webs and silken threads that you can kind of traverse the zone through. We thought it'd be really fun to explore verticality as a major element to this raid. So I think that'll be really fun to see what the team comes up with for that. Next up, let's talk about systems. سیستم اوورویو. So I want to سیستم walk you تالنت خیلی در موردش صحبت‌های عجیب می‌کردم. ببینیم چی می‌خوام بگم. بچه‌ها خیلی خوش اومدید. لطف کنید لایو استریمو لایک through کنید. some of our ماچ به features and کلتون. systems at a really high level. But first, I want to talk about some of the philosophies that are really guiding us to add these into the war within. من می‌خوام در مورد فلسفی که چرا این So سیستم جدید first اضافه and کردیم صحبت foremost, کنم. you know, we really want to continue to extend the philosophies of Dragonflight into the war within. And really, when we talk about that, there's three main pillars that I want to touch on. میگه می‌خوایم سیاست‌های دراگون فلایت رو ادامه بدیم. وقتی در مورد سیاست‌های دراگون فلایت صحبت می‌کنیم منظور ما سه تا چیزه. یک، First, we really want to make sure that we're focusing on evergreen features. We want to make sure that we're making World of Warcraft better forever and not focusing on things that we know we're going to have to leave behind as we move into future expansions. میگه ما می‌خوایم ورلد آف وارکرافت رو خوب کنیم برای همیشه. نه که فقط تمرکز کنیم روی چیزی که روی اکسپنشن الان هست و قبلی‌ها و بعدی‌ها رو فراموش کنیم. منظورش چی بود دقیقاً؟ Next, we want to make sure that there's something for everyone. So whether you're a میخوایم مطمئن باشیم که برای هر کسی یک چیزی داریم. hardcore raider, a PvPer, a collector, or apparently like Holly, برای کسی که رید میزنه، برای کسی که پی وی پی میکنه، واسه کسی که دانجن میزنه، واسه کسی که میره فرام ترانسموک میکنه، واسه هر کسی میخوایم یه چیزی داشته who باشیم. just love to play tons of alts and run around the world exploring things. این We wanna ریتیل make sure that داداش. there's something in War Within that you can کلاسیک really پلاس geek هم out over معرفی and that شده ولی resonates with توضیحات you. بیشترش هنوز مونده. And finally, we want to make sure that we're continuing to build on our یه توضیح بدم واسه بچه‌ها که تازه اومدن تو لایف خیلی سریع. اینی که داریم میبینیم اکسپنشن بعدی ورلد آف وارکرافت، اولین اکسپنشن سگانه ورلد آف وارکرافت بعد 20 سال که از 3 تا پارت تشکیل میشه. 3 تا اکسپنشن که با هم شدن یک اکسپنشن. پارت اول اکسپنشن سگانه ورلد آف وارکرافت که سال بعد پاییز سال بعد منتشر میشه اسمش از ورلد آف وارکرافت د وار ویتین که الان داریم سیستم رید و تالنت و اینجور چیزاشو با هم بررسی میکنیم. آره اون واسه کلاسیکه داریم میگی دنجر داگ به اونم میرسیم. We want to make sure that we're building all of our systems to really respect the time of the player behind the keyboard and not focusing so much on the accomplishments of that individual character. So let's talk about delves. Delves are a new feature that will be integrated.
بالاخره رفت سراغ دلوز چیه؟ مثل اینکه یک دانجن یا رید چیز توی ما یا یک مود جدیده بچه‌ها. دلوز into the outdoor world experience. آره اینایی که میگی رو دنجر داریم، ما هم در موردش ویدیو میذاریم، هم توضیحات بیشتر کلاسیک هنوز مونده بعد از این میدن، فقط معرفیش کردن. لایو باشید به اونجا هم میرسیم. Where the fantasy of these is actually that you'll be joining the Dragon Scale expedition and their search for lost treasures all across Kazalgar. خب دلوز چیه؟ شما دراگون اکسپدیشن رو سرچ میکنید برای لاست ترژر این خازالگار. جون دراگون اکسپدیشن میشیم که دنبال ترژرها تو خازالگار بگردیم. خب دلوز، خب دیگه چی؟ So delves are an evergreen feature that is really integrated into that outdoor world. Evergreen feature that is integrated into the outdoor experience. فکر کنم یک چیز آتدوره، یک اکتیویتی آتدوره. We want delves to be a new pillar of endgame content for those outdoor world explorers. یک کانتنت جدیده واسه کسایی که عاشق اوپن وردن و کانتنت های آتدورن. Something like when we added world quests back in Legion, where they are going to be مثل ورد کوست هایی که توی لیجن داشتیم. به نظر من ورد کوست های لیجن بد نبود، خوب بود. really integrated and transformative into that outdoor world, especially that endgame loop. یک برنامه بزرگ واسه بحث اوتورد و اوپن ورد دارن، این خوبه. So one of the main reasons I'm stoked about delves is that these will provide an opportunity for us to, give seasonal content and rewards to those outdoor world explorers. So that means things like, rewards that you're used to, like mounts, achievements, titles, but we'll also be adding a میگه ریواردهای خیلی خوبی داره این مود جدیدی که داریم میاریم، مانت ها، اچیومنت ها، ترانسموک های خفن، یه سری دیوونه اینجور چیزان. outdoor row to the Great Vault with War Within. So that all of you outdoor world explorers will be able to share in the joy of, rushing to the Great Vault every week to collect your loot. And there will also be 13 unique delves that we'll be launching War Within with. And delves will scale from 1 to 5 players and be role agnostic. بچه‌ها یه کانتنت اوپن ورد آوتدور جدیده به نام دلوز که بین 1 تا 5 تا پلیر باید باشید. اینجوری که اینجا زده رول آگنوستیک پلیر، نمیدونم رول آگنوستیک یعنی چی. ادونچرهای کوچیکو توی سطح مپ اوپن ورد انجام میدید و جایزهای خیلی خفنی بهتون میده. So that means if you want to عجب play چیزیه حاجی، چقدر باحال این دلوز. دمشون گرم. solo, that's totally cool. If you want to go with you and your partner, اگه میخوای تنها انجام بدی اوکی میتونی. that works as well. Or you can اگه میخوای با رفیق 2 نفری انجام بدی بازم اوکیه، بیشتر حتی حال میده. bring your whole dungeon group اگه اصلا میخوای 5 نفره برید، 5 نفری که دیگه برید صفا کنید. in, and the delve will scale based on your group size and your roles. عجب چیز خفنی داره میاره چت. I'd be remiss if I didn't خیلی این mention باحالا، یه جوری مثل تریدینگ پست میمونه. میری فعالیت‌های اوپن ورد فان میکنی و بازی لذت میبری، بهت آیتم و جایزه‌های خفنم میده. one of my favorite features of delves, which I think Maria alluded to earlier, which is that there will be an NPC companion joining you on all of your adventures. So for season 1, that'll be Bran Bronzebeard, as you can see. حاجی یک چیز بچه شاید الان نفهمید چه اتفاقی داره میفته. تو چت دارن در مورد کلاسیک بابا اونا کلاسیک پلاس و گیم تایم و اینا رو بی خیال فعلا. این دلوز خیلی خفنه. اولین بار بعد از 20 سال تو تاریخ ورد آف وارکرافت یک مود جدید آوردن که نه دانجنه، نه ریده، نه پی وی پیه، نه صرفا یک ورد کوست. اسمش دلوزه. بین 1 تا 5 نفر است توی اوپن ورد و خیلی باحاله. میگه اولین کسی هم که شما تو این دلوزا میبینید به عنوان حالا ام پی سی که همراهتون میکنه این دورفست برونز نم چی خیلی معروفه. اینم تو هرتستون میدم کارت لژندری بود. And Bran will be tagging along with you on all of your delve adventures and will totally never not اکسپنشن جدید رو نشه گیفت کرد عادیه. خب تازه من شاید نشه گیفتش کرد. even once aggro a pack of monsters that you didn't want him to. And I don't have my fingers crossed behind my back right now. So Bran will have a custom
Brand will have a customizable talents and mechanics and abilities that یه سری you'll تالنت خاص داره اصلا این مود جدید. be able to kind of load out to suit your playstyle and needs. مثل تریدینگ پست یه جورایی. So, you know, maybe you need ولی a little bit of متفاوت تر. تریدینگ پست تو واسه خودت میری تو مپ کوست میزنی. این یک فعالیت بین 1 تا 5 نفر است. مثل تورگاست نیست بچه‌ها. ببین تفاوتش اینه. تورگاست ایندور بود، توی دانجن بود. این اوپن ورلد، یه فعالیت 5 نفره اوپن ورلد. extra healing. Well, you can load Bran out to provide that for you. آره این دورفه خیلی And معروفه. finally, you wouldn't be exploring with the Dragon Scale expedition if at the end of every delve there wasn't this massive آخر هر دلفم یک لوت باکس خفن بهتون میده. چه چیزی من خیلی دلم میخواد ببینم این دلف چه جوریه گیم پلی، کاش ازش نشون بده. treasure trove that we need Bran to open for us, which hopefully brought a couple of keys to open some of the chests in there. But before Bran can open that vault for you, you'll need to maybe defeat a boss, maybe you'll solve a couple puzzles, something like that, and then Bran will be able to open that vault door for you. میگه کاری که باید بکنید اینه: یه باسی رو شکست بدید، یک پازلی رو، معمالی رو حل کنید. Next up, let's talk about warbands. It's happening. The War Witches اسم اکسپنشن جدیده. So warbands are a system that we're introducing that will really be the representation of سیستم جدیدی که اضافه شده اسمش واربنده. all of your characters across your BattleNet account. Warbands are an opportunity for میگه واربند یه سیستمیه که کل کاراکترهای شما رو تو کل اکانت بتلتتون به هم دیگه وصل میکنه. اینو دوست دارم. us to create a platform where you can share your achievements, resources, and all that other good stuff across. بچهای مولتی اکانت باز یه چیز داره اضافه میشه، شما میتونید متریال، نمیدونم اچیومنت، همه چی رو برید اونجا تقسیم. میشه این شکلی اچیومنت فروخت. هولی شیت چت. موقعیت بوست جدید، موقعیت فارم، اینا چیه داره میگه؟ All of those characters. So the goal of this system is really to be that representation of the philosophy shift that I mentioned earlier about really respecting the time of the player behind the keyboards and not those individual characters. There's actually a ton of additions and modifications. We've talked یه حد هزاران چیزای اضافه و مودیفیکیشن های اضافه که توی این واربند. خدای واربنده چی میتونه about a باشه؟ few here. There's no like singular UI screen that says warbands. It's more of like all these modifications and updates and features are like kind of wearing a big coat that says warbands on the back of it. It's how I kind of keep it straight in my head. But just to talk about a couple of those cool features, we'll actually be revisiting the transmog rules of how you acquire those. ترانسموگا رو همین الان بین اکانتت میتونی شیر کنی، دیگه بیشتر از این هم میشه شیر کرد. more alt friendly میشه. In the War Within. So for all of you who have So that means all of you who have probably had to run 4 characters through all of those legacy instances just to make sure you're collecting all the appearances. همین الان هم That won't میفروشن be the case anymore in اچیومنت. War Within. You'll just be able to run it with one character. And oh yeah, Holly mentioned this already, but this is obviously one that people are looking forward to. All of our reputation. آجی این سیستم واربنده. دو تا از کاراکترهای مختلفش. یکی کاراکتر مثلا تو فلان رلم، یکی تو کاراکتر تو یه رلم دیگه، توی اکانت ورد اف وارکرافت دیگه، ولی توی یه اکانت بتل نت. میتونه بیاد مثلا از این رپوتیشن بگیره بده به این. فرض کن تو کلی از کاراکترهای آلتت رپوتیشن نصف نیمه داری که باش به هیچ دردت هم نمیخوری. به هیچ دردت هم نمیخوره. رپوتیشن نصف این آلتت رو میگیری میندازی رونکی آلتت. چقدر خفنه. As well as renown in the War Within will be shared across your entire account. سیستم رنون رو شما میتونید اینجوری راحت شیر کنید ببرید بالا. این خیلی آپدیت خوبیه. Last but not least, let's talk about
تالنت پوینت جدید کیپ آف دی گروو. نگاه کنید این سومیه وسطی Here are جدیده. talents. So here's a quick mock-up of what the UI will look like that I think really helps explain how these integrate into our current talent trees. But really quick, let's take a look at how this will work. So there will be 3 new hero talent trees per class, and 2 will be available per specialization that you can freely choose and swap between. And also, this is another evergreen feature. This is a system 3 تا تالنت داری، 3 تا شاخه تالنت داری که میتونی بگیری، 2 تاش در آن واحد فعاله. بین حالا اسپکایی که تغییر میدی. that we think is going to provide a new vector of choice and customization for you and all of your classes as well بهتون اجازه میده که شخصی سازی بیشتری بتونید بکنید تو تالنتاتون. as create opportunities for us to really dig into some of those core class fantasies that are, you know, so amazing. اگه دراگون فلایتت اپیک نیست تا 1 سال فرصت داری اپیکش کنی. بکنم. So here talents will introduce these new small self-contained talent trees like you just saw in the UI. And the way I like to think about it is like currently we have 2 types of talent points, right? We have class talent points and specialization talent points. And now in the War Within there'll be a 3rd type called hero talent points. So let's look at کلاس تالنت پوینت داریم، اسپلیزیشن تالنت پوینت داریم و هیرو تالنت پوینت که جدیدن a اضافه quick شده. example which hopefully explains it a little bit more. This is a warrior, as you can see. خب این یه These are وریوره. the 3 hero talent trees that they'll have available. 3 تا تالنت تری داره. خب الان دیگه بچه ها فقط پروتکشن و فیوری و آرمزه. خب چقدر باحال شده. شما میتونید آرمز اسلایر باشید یا آرمز کلوسیوس. کلن تغییر کرده، چقدر آپشنال شده. شما میتونید فیوری مانتین ثین باشید یا فیوری اسلایر. 2 مدل فیوری داریم. از اون ور شما میتونید پروتکشن مانتین ثین باشید یا میتونید پروتکشن کلوسیوم باشید. از اون ور شما میتونید آرمز اسلایر باشید یا میتونید آرمز کلوسیوم باشید. پشمای من پشمای چت. Mountain Thane, Colossus, and Slayer. And as you can see in the top left, we have Protection, who will be able to choose. داداش چک میکنم اینا رو. الان واسه ما مهم اینه که ببینیم اکسپنشن بعدی چی میخواد معرفی بشه. اینا رو چک میکنم ببینم میشه Between Mountain Thane and Colossus. Up on the right, تازه you'll اومده see تو شاپ. حالا Fury. چه Yep, عجله that's داری right. گیفتش Mountain کنی. Thane and Slayer are their options, and down at the bottom, یعنی Colossus تبدیل and به Slayer کد are their نمیشه. یعنی options. میخوای بگی اکسپنشن جدید تبدیل به کد نمیشه. So this is how the majority of our classes are going to look in the War Within. The exception, of course, being druids and demon hunters, who are a bit special. So میگه البته درویدا و دیمن هانترها همین الان پیچیده هستن. شما فرض کنید با این سیستم چی بشن. راست میگه حاجی. دروید همین الانش حاجی حالا دیمن هانتر رو نمیدونم ولی دروید حاجی همین الانش خیلی پیچیده است. theirs will look a little different. So let's take a look at how you'll unlock the system as well as how it'll feel playing. بچه‌ها در مورد گیم تایم کد اینکه میشه کد کرد نمیشه کد کرد اینا بررسی میکنم. فردا پس فردا ویدیو میذارم. As you're leveling through the War Within. So the system will automatically unlock at level 71 and it'll just kind of appear in your UI. لول 71 که بشید سیستم تالنت جدید آنلاک میشه براتون. You'll earn 1 talent point per level as you level from 71 to 80. And there are 10 talent points in total. از لول 70 تا 80 هر یه لولی که لول اپ میشید یه تالنت پوینت بهتون میده. تالنت پوینت جدیدی که اومده و کلا 10 تا تالنت پوینت دیگه. 10 تا لول میرید. مکس لول هم 100% 80. With several choice nodes along the way. So I like to think of this as being similar to like the Legion artifact, where as you were leveling and progressing, you were making some choices. در مورد along the way. همشون But ببین ultimately, در you're مورد gonna unlock نکات مهم حتما ویدیو میذارم. قسمت‌های از لایف که مهمتره رو به عنوان واد تو چنل دومم میذارم. اصلا نگران نباش. در مورد کلاسیک پلاس اکسپنشن بعدی و این مپ در مورد همه ویدیو هم میذارم. وادزاش هم And میذارم. also, I want to be very ولی clear خب here. ویدیوش طول میکشه بیاد دیگه چون من الان تا صبح لایوم نمیرسم. فردا درجا ویدیوش بشه مثلا پس فردا ویدیوش بیاد. ولی وادزاش تیکه تیکاش تو چی میاد توی Extremely low friction چنل to دومم swap میذارم. between those choice nodes as well as to swap between the different hero talent trees. خیلی شخصی سازیش زیاد شده تالنت ها. این خوبه به نظر So, you من. know, this should be very analogous to your current talent trees and will follow all the same rules that you used to there. So, you know,
the start of a raid boss, before Mythic Plus starts, before an arena match kicks off, and anywhere in between. And to wrap us up, I wanted to show off a really quick video قبل از اینکه هر of کاری کنید PvP رید دانجن بزنید میتونید تنتاتون عوض کنید. in action. So this is a warrior, as you can see, pop an avatar, jumping in. And this next one is that same warrior with the Mountain Thane talent tree. As you can see, Stormbolt hits multiple targets. There's اوکی بچه با 2 مدل تالنت مختلف جفتشون مثلا وریور آرم زن اگه اشتباه نکنم ولی نکن لولاشون افکت‌های مختلف داره. cool new V effects and a lot of other cool چیزشون stuff going on فرق there as میکنه. well. I heard some oohs. وای چرا این Our effects artist will be لازم فکر کنم happy. دیسی شده. So سلام that خسته about wraps نباشید. us up for our What's Next panel. داستانش که تا الان باحال بود. تا الان داستانش باحال بود چیزی که گفتم. We hope you really liked what you saw here, and if you'd like to know more, please join us tomorrow at the deep dive panel, where at noon, where Ian will walk you through some of what you saw میگه today in more اطلاعات بیشتر detail, تو بیلیزکان فردا چون as فردا هم well as a بیلیزکانه bunch of بچه‌ها. other cool new stuff in the war within. So thank you all so much. من که I hope اینا you رو have a great پوشش بدم BlizzCon. ویدیو کنم Bye. خیلی زیاده. بچه‌ها دوست داشتم. سیستم تالنت جدید ابتکار داشت، خلاقیت داشت، خوب بود، راضی بودم ازشون. سیستم ادونچر جدید، الوه جدید که یک پروگرس 1 تا 5 نفر از خیلی خفن بود. اون سیستمی که میتونی بین کاراکتر آلتت هم شیر کنی خیلی خوب بود. خیلی خوب بود. اوکی، اینا چرا بلند شدن دارن میرن؟ مورد فاکی رفت تمام شد؟ رفت تو تبلیغات بچه. رفت تو تبلیغات. BlizzCon 2023 would Analyst? نه ما تبلیغات رو میزنیم بره جلو. بچه You are not your past, Anduin. چقدر خبر. من کی ویدیوی کاتا کلاسیک رو بذارم، کی ویدیوی کلاسیک پلاس رو بذارم، کی ویدیوی اکسپنشن 11 رو بذارم، کی ویدیوی تغییرات دانجن ها رو بذارم، کی ویدیوی مپ های جدید رو بذارم. اولی شیت چت خیلی کار دارم. مغزم اصلا یادم گوزیده. سینماتیک رو که دیدیم با هم چندین بار. By the voice. برو جلو دیگه. But that's فردا هم مثل امشب دیگه. فقط تبلیغات داره کنیم. اوکی گایز، اینا دیولپرهای گیمن فکر کنم. اوورواچه؟ رفت اوورواچ. اوورواچه گایز. اوورواچ میذاریم جلو تا جایی که ما. For manga, we just went back to the drawing board and thought more, how can we nail down this personality type? How do we make بچه‌ها the hero he's supposed to be? میگید که چی؟ میگید که نمیشه گیفت نمیشه کد کرد اکسپنشن جدیدو. بچهای وو آنلاین هم آنلاینشون بپرسید. And that was in tandem with ability design and then also with بچه‌ها اکسپنشن جدیدو نمیشه گیفت کرد. الان رفت رو اوورواچ and it فعلا. came down to giant guns. Yep. Yeah, it was really, that part was subverting expectations and didn't necessarily make sense for Malga in particular, right? But Rakan, I think the guns, you were to ton on that. عشق منی داداش. باید بشه 100% به قول لستوریور بابا سب کنید تازه اومده. بچه‌ها خب میان جو میدن میگن نمیشه بابا چیکار کرد نمیشه. نمیشه گیفت کرد کد نمیشه. بریم دو بیایم. نمیدونم واقعا. So let's get into his specific abilities. He has these massive chain guns, Gunny and Cha-Cha. Some of my favorites. Alex, what do they بالاخره در مورد اوورواچ صحبت میکنه. یه سر به وولف هد بزنیم بچه ببینیم وولف هد چه خبره.
Each one does something different, and they can also be fired together, right? So let's watch the video to take a look at these in action real quick. بچه So you have اپیکش incendiary $90 quick that sets opponents on fire. اپیک حاجی اکسپنشن جدیده اپیکش $90 Or they become vulnerable to his right click. 90 تا ضرب در 50,000 And when کنیم you deal damage with that, اپیکش 5 میلیونه بچه this is pretty important because whenever Malga deals critical خیلی damage زیاده. whether it be through volatile chain gun or through headshots, he actually gains temporary health as well. So this was a part that we really wanted to get right in its development, where there was this mini game between both of the guns. It allows Malga to play at actually different types of Katakolis upgrade is available in shop. rail on both guns at the same بچه time. هیرویک و Or you can اپیک deal with کاتا هم اومده focus تو شاپ sometimes. A little bit of left click, a little bit of right click, and get to that rhythm that can actually deal a lot of damage. And that on fire ability, where he lights someone on fire, is actually really سیستم neat تالنت for پوینت our جدید که game با هم because دیگه دیدیم it also الان works in tandem کاتاکالیس with کلاسیک Ash's چقدر Dynamite. ووهد You light a آپدیت target or a همین bunch of الانه targets on fire with an Ash on your team, then he gets that crit damage across all of them as long as they're on fire. So there's a little more cohesion between hero همه selection. چیزایی که دیدیمون در جا خبرش اومده بچه And that's something new that we've done. This also, as you mentioned, works with his passive, his Berserker passive. He gains bonus health from all those. So if Ash lights up the entire team, you can go crazy getting your extra crits and your additional health and everything, and it's really amazing. Yeah, that's what Malga's really using to keep himself alive in a fight. You know, he wants to make sure he gets that critical damage, set opponents on fire, and then right click to این get. صداشو قطع میکنه و میذاریم همینجا باشه چک میکنه وقت رفت توی چی داشته باشیمش. یه چیز جدید اینجا اومده ببینیم چیه. قرعه کشی تا کلاسیک نیاد و مشخص شه تکلیفش تا کلاسیکو نگن قرعه کشی نمیذارم. هنوز به کلاسیک نرسیدیم بریم در مورد کلاسیک. این چیه؟ وو کلاسیک سیزن آف دیسکاوری. سیزن آف دیسکاوری داره بازی میکنه حاجی. خود بیلیزکان تو توییچ هم لایو گذاشته. بچا کلاسیک پلاس. گیم پلی کلاسیک پلاس. اسفند هم هست. جان بریم اسفند رو ببینیم. بچا کلاسیک پلاس. بچا کلاسیک پلاسه. اسفند داره بازی میکنه. آره؟ آره حاجی. تو خود بیلیزکان ها. تو خود بیلیزکانه. Dude, maybe I had a good rest. Yeah, maybe I had بیلیزکان داره کلاسیک پلاس بازی میکنه. خوش به حالش. حالم گرفته شد. خوشا به سعادت داش اسفند. تو که صدای ما رو نمیشنوی. بچه میدونید که احیانا این داشمون ایرانیه. اینو که میدونید. مگه نزده بود 3 نوامبر لانچ میشه؟ خب داداش اینا مهمونای افتخاری ان تو بیلیزارد داره براشون میذارن بازی کنه زودتر. هیچکی به غیر از این الان نمیتونه بازی کنه. آره دایی ما زیر 3 نوامبر نمیتونیم بازی کنیم. لولاشون چنده؟ دارن ریت میزنن. چه جوریه؟ هیروی فول بهشون داده؟ دارن یه So here's what I did. This is interesting because he said go the molten blast. I switched to water shield, and my threat was still super high. Oh frick! آجی یه شامنه که هم هیلر هم دی پی اس مثل این که تغییرات بزرگ داره. Battle res. چه حالی میکنه آجی. یه اتاق استریم بهش دادن تو خود بیلیزکان. آقا حلالت باشه پرچم ایرانی رو بردی بالا. اینه که دارن باس میزنن. کسی نیست که بریم چیزی دیگه نشون بده از کلاسیک پلاس بهمون به غیر از اسفند. کسای دیگه هم هستن. اینا رو ببینیم. همه هم دارن همین باسه رو میزنن با هم توی توی ریدن. تو لولش رو نمیزنن. You got a lot of stacks now. I'm tossing a big juicer again. You're so tanky. Yeah, you have so much threat. We literally cannot steal this from you. آجی پشماشون ریخته. کلاسا تغییر کرده. نمیدونم چی به چیه. این به اون میگه تو ترت گرفتی. میگه نه من ترت نگرفتم. لایف خیلی وقتی شروع شده. کلاسیک فقط مونده. ریتیل کامل گفتن اکسپنشن بعدی رو. فقط کلاسیک مونده. فعلا دارن در مورد اورواچ صحبت می‌کنن. ببینیم دختره داره چیکار میکنه.
اینا که دارن باس میزنن آجی. یه حرکتی نشون بده ببینیم چه خبره. بچه اینا هم داره همون باسه رو، همشون دارن این باسه رو میزنن. بکنم فقط میتونی این باسه رو بزنی. بیلیزکان گوزو هم 100% همینه دیگه. اگه گوزو هم اگه همشون همینه خب بریم اسفند رو ببینیم. بریم اسفند رو ببینیم. همشون همینه. من اسفند رو به همشون ترجیح میدم چون ایرانیه. پرچم ایران رو ببرید بالا. داش شامن تانکه، شامن تانک بود. اسفند شامن تانک بود ها. ریلیز اکسپنشن جدید سال بعد، احتمالاً سیزن 4 هم داریم. That was like a first look at the season of Discovery stuff. I had no idea what I was doing as a shaman. I kind of understood at the end. I couldn't find Water Shield, but what I didn't realize is Water Shield is actually a rune. So until the end, and I think using Water Shield to keep. میگه اولین تجربه من توی کلاسیک پلاس بود. داره میگه اسپلا اونجوری که من فکر میکردم کار نمیکرده، مثلا مدل جدید بود کلاسم. پاز میکنیم کلا میره از اول. چجوریه؟ So good. Just spamming Earth Shock and Flame Shock, which are not on the same cooldown with the right runes. That I didn't really need the Molten Blast. The Molten Blast is like a little cone, instant cone AOE, and I think that's what it was called, Molten Blast. But so yeah, I think going with the Water Shield was a little bit smarter. And yeah, super good, super fun. That was fun taking that. And yeah. دفعه اولش اصلا نمی‌دونستن هیروی چیه. دفعه اولش اصلا پشت هیروی که نمی‌دونن چیه. YouTube. I hope you guys enjoyed. Subscribe to the channel, like the channel. I do all kinds of stuff everywhere, but I'm very very excited about Classic. I'm always it's you know, it's going to be fun to see what happens here. We're live at BlizzCon, and yeah. So YouTube, Instagram, Discord, Reddit, Twitch, Twitter, everything is SFan TV. Make sure to like, subscribe, all that stuff. And hope you guys enjoyed. I'm going to turn on the camera real quick, and we are going to go back to the panel. So we are going to go back, and we are about to see the WoW Classic What's Next panel, and we're going to set it up like we had before. And we're going to do a live reaction in the crowd. So میگه قرار دوباره لایو شیم، قسمت دیگه از کلاسیکو بهتون نشون بدیم. اونم که فعلا در مورد اوورواچ صحبت می‌کنیم. We're going to get to the panel, and it's going to be hype. And then yeah, hell yeah. Do you guys like that? لایو کامل سیو میشه. I still don't know what to think, but man, I had a hell of a lot of fun. این لایو هم کامل سیو میشه تو همین کانال. ولی از لایوهای بعدی دیگه سیو نمی‌کنم. میذارمش تو کانال دومم. هر جور که خودت میدونی مشخص نیست اصلا. گفتن ساعت 2 احتمالاً نمیدونم داداش. من واقعا نمیدونم. من که منتظرم. شما هر جور خودت میدونی موجی جان. Maybe. Yeah, I think that I'm basically treating this like a beta. دیگه تو وولف چی They call it Season of Discovery. I call it Classic Plus Beta. I mean, every way that they're approaching this so far, it seems like it's basically a it seems. ببینیم دیگه تو وولف چی اومده. دیابلو 4 سیزن 3 The War Within پارت اول اکسپنشن سگانه بعدی مونه. اگه نمیدونید بعد بدونید که اکسپنشن بعدی که قرار بیاد سگانه است، یعنی 3 تا اکسپنشن تو یک اکسپنشنه که فکر کنم 6 سالی طول بکشه. اوکی. What's next in BlizzCon 20% live blog Midnight Diablo 4 الاید ریس جدید ارسن الاید ریس دورف خازالگار آلگاریان استوم رایدر مانت کاستومیزیشن. اینو ندیدیم تو خود بیلیزکان. آجی پوششی که ووهد داره از بیلیزکان سریعتر و قویتره. من ریدم چقدر تیم ووهد قویه. چقدر تیم ووهد قویه بچه. پشمای من پشمای شد. نه در مورد اوورواچ هم من دوست دارم ببینم و دوست داشته باشید ببینیم. آقا اوورواچ رو ببینیم یا نه بریم چیزای ورلد اف وارکرافت ببینیم. حاجی دیدید گفتم مانت اکسپنشن دیدید گفتم مانت اکسپنشن بعدی گریفنه. چه گریفینی هم هست تو 3 رنگ آتیشی یخی و 4 چقدر رنگای متفاوتی داره. چقدر علایش چقدر خوشگله. مانت اکسپنشن بعدی. آره گیم تایم میره بالا. میتره که قیمت گیم تایم چون پیش خرید اومده.
مانت اکسپنشن بعدی بچه ها به شدت سکسیبیلیتی دوستش دارم من. بعد دراگون رایدینگ ها، یعنی اینجوری دایو میکنه تو آسمون. صورتی نداره، صورتی نمیبینم. بنفش داره، فقط همین یه دونه رو میاره دیگه. صورتی ترینش اینه، این بنفشه است. باز کن دیگه، این صورتی ترینشه. طلایی، این رنگش هم قشنگه، ولی به نظر من خفن ترینش طلاییه. نظر شما چیه بچه؟ چه رنگایی داره؟ یخی داره، بنفش داره، زرد خورشیدی داره، قهوه‌ای تیره داره. به نظر شما کدومش قشنگتره؟ به نظر من زرد طلایی از همه قشنگتره. گیم تایم بره بالا، گل بازی هم میره بالا. آره احتمال داره. نه اینا مانت اکسپنشن بعدیه، مال KSM نیست. هیرویک ادیتیشن که بخری بهت یه مانت میده. اینه فقط رنگ بندی زیاد داره. من موندم که چجوری رنگ بندیش اینقدر متفاوته وقتی یه هیرویک ادیتیشن. قرمزشو دوست دارید؟ قرمز که نداره، قهوه‌ای تیره و قرمزه. اگه تا سال دیگه پیش خریده بله، چرا که نه. پیش خرید گایز اومده اینا، $49. بیسشو باید بخرید دیگه. به هیچ وجه گوش کنید بچه ها، شاید الان خیلیتون بخواد برید بخرید. به هیچ وجه خب توجه کنید داش 14 بهتون چی میگه. هیرویک و اپیک نخرید. چرا؟ چون الان که تخفیف نمیزنن، ولی وقتی خود بازی ارزشه تخفیف میخوره تو شاپ. اون موقع شما با قیمت خیلی کمتری هیروی بیستو، اکانت بیستو میری تبدیل میکنی به هیرویک و اپیک. من هر سال همین کارو میکنم، بیس رو میخرم، وای میستم توی ایونت که تخفیف خورد، بعدش میرم هیرویک یا اپیکش میکنم. چون قبل از این که بازی عرضه نشده هنوز تخفیف نمیذارم به هیچ وجه. شما بیس رو میخری که وارد بازی بشی، وقتی که وارد بازی شدید سر یه ایونتی تخفیف میذارن، بعدش میرید هیرویک یا اپیک میکنید. این کارو بکنید. چی رو چک کنم؟ نمیشه محصولات بلیزارد رو کد کرد جز گیم تایم، فقط میشه به فرند داد، نمیشه ایمیل کرد. من چی ندارم، من بالانس ندارم بخوام چک کنم. یه خلاصه از اخبار بگم، برای میتونم بگم. بذار بریم تو ووفهد چیه، چیزی دیگه نیست ببینیم. اول اینو چک کنیم. بیلیزکان، اوورواچ که هیچی. نیو این دلف سیستم خیلی خفنه. دلف سیستم خیلی خفنه. اگه بخوام خیلی خلاصه وار بگم چه اتفاقایی افتاد، کاتا کلاسیک اکسپنشن بعدی که بعد لیچ کینگ میاد معرفی شد. کلاسیک پلاس یا سیزن آف دیسکاوری اسمشه، معرفی شد که تا 2-3 هفته دیگه 4 هفته دیگه عرضه میشه. و اکسپنشن بعدی معرفی شد. اکسپنشن بعدی ورد آف وارکرافت یک اکسپنشن خیلی عجیب غریب بود. یک سگانه است، 3 تا اکسپنشن تو قالب یک اکسپنشنه که این اکسپنشن سگانه پارت اولش اسمش هست دوار ویتین که به قیمت $50 پیش خریدش توی شاپ اومده. سینماتیکش هم اومده دیگه. این خلاصه بود که تونستم بگم. خلاصه گفتم و خیلی چیزای بیشتر. هنوز دارم در مورد اوورواچ صحبت میکنم. آقا میگی نمیشه مثلا چیکار کرد؟ گیفت کرد. این گزینه گیفت میگی نمیشه ایمیل کرد. الان چک میکنه. دیگه خودت میدونی. الانم خریدی نیاز نیست، میتونی الان بخری کدشو نگه داری. خب یا میتونی، وقت زیاد داری. الان خریدن یه خورده زوده به نظر من. خب به هر حال قیمتش تخفیف نمیخوره. میتونید صبر کنید حالا بعدم خودتون میدونید. من این چیزا رو نمیتونم بگم.
من خودم بهتون گفتم من بیسشو میخرم، حالا کدش هم استفاده نمیکنم. حاجی ایمیل نمیشه کرد؟ اگم بخری خب کدشو نباید استفاده کنی، اگم خریدی کدشو باید نگه داری، حتی اگه الان خریدی کدشو نباید یوز کنی که کدشو نگه داری واسه بعدن. و الان خیلی زوده، وقت زیاد دارید، از نظر من وقت حالا زیاد دارید بخرید. اگه هم میخواید بخرید گفتم بیسشو بخرید، منتظر باشید که تخفیف که خورد بعد هیرویک و اپیکش کنید. خب چیزای جدیدی که اومده رو خب احتمالا نشه گیفت کرد. ما بریم آیتمای قدیمی رو چک کنیم. برای مثال یا آیتم قدیمی رو ببینیم گیفت میشه کرد. آقا برای مثال مانتو اینا رو نمیشد گیفت کرد، به ایمیل میشد. سریای قبلی دراگون فلایت هم که دیگه نیست دیگه، اومده رو چی؟ دراگون فلایت الان مجانی شده بچه‌ها، یعنی نه دیگه دراگون فلایت مجانی نیست. این دراگون فلایت خبری در مورد مایکروسافت ندادم، فقط اولش گفتن که میخوایم همکاری کنیم. اوکی گیفت دراگون فلایت $30 الان، اون $50 دو برابر دراگون فلایته. واکینگ گیفت گیم تایم رو که بچه ها میگن میشه. اینم که فقط چی داره؟ بتل تگ آیدی داره. چرا دراگون فلایت هم نمیشه یه کد کرد؟ پشمو فقط گیم تایم رو میشه گیفت کرد. خب یعنی الان دراگون فلایت کد نداره؟ اگه کد نداشته باشه یا ابوالفضل اگه کد نداشته باشه قیمتش میچسبه به سقف. اگه قیمتش $50 شما باید به $70 بخرید اگه کد نداشته باشه. خیلی بده این واسه ما. اگه کد نداشته باشه شاید ما هم نتونیم گیو اوی کنیم. مثلا چجوری باید گیو اوی کنیم کد نداره؟ حاجی امشب قرعه کشی رو میکنیم. حالا اون شخصی که برنده شد من باش هماهنگ میکنم دیگه، ببینیم چجوری میتونیم به دستش برسونیم. حاجی چرا این شکلی شده؟ شاپ چرا اینجوری شده؟ سلام تویش کامنت نمیخونی؟ اومدم اینجا کلاسیک پلاس قیمت چنده؟ کلاسیک پلاس که قیمتی نیست، فقط باید یه گیم تایم بخری. فروشنده میخره گیفت میکنه و باید تو بتل تگش حتما باشی، تو فرنداش باید باشی. دیگه کد نیستش که دیگه. الان تو بخوای بخری باید مثل داستان اکانت ترکیه شده. مثل اکانت ترکیه، اکانت تو باید بدی به شاپ، بتل رمز پسورد تو، شاپ بده تو اکانت، از تو اکانتت برات گیم بخره. شیر اکانت خار اکانتت گاییده شه. خیلی بده اگه کد نداشته باشه. اگه کد حاجی باید ببینیم بیلیزکانو، حتما در مورد سیاستاشون صحبت میکنن که این اتفاق افتاده. نه با چی بیلیزکان تموم شد؟ تاریخ انتشار کاتا رو دقیق نگفتن. یا هست بذار ببینم پیدا میکنم.
من پیدا میکنم تاریخشو. فکر کنم یه اشارهایی کردم ولی دقیق نگفتن. لیچ کینگ این فیزش باید تمام شه دیگه، 5-6 ماه دیگه حداقل داداش. نه نگفت، فقط گفتن که قراره بیاد و همون 5-6 ماه دیگه که لیچ کینگ تمام شد کاتا میاد. این بحث خیلی سنگینیه بچه ها. ما داریم در موردش صحبت میکنیم. حالا محصولات جدید نه، محصولات قدیمی هم دیگه گیفت نداره. وارد بکنیم. شاید داره. زده 31 آگوست. چیو زده 31 آگوست داداش؟ کاتا رو زده 31 آگوست. این نزده که. مثل اینکه نمیشه گیفت کرد. حالا من چیزای قدیمی رم آقا بچه شما هم تست کردید همینطوری بود نه؟ آقا مثلا چی رو بزنیم گیفت کنیم؟ این اصلا از قبلم گیفت فکر کنم نداشت، این کد نداشت. این 12 ماهه. بذار ببینیم کد داره این. اوکی این 12 ماهه اصلا گیفت هم نداره. این هیچی. این که اصلا گیفت معمولی هم نداره. گایز پشمام. یعنی الان فقط کد گیم تایم میشه زد. گیم تایم اون میشه. کلاسیک پلاس فرش رل فلش. کلاسیک پلاس 100% فرش رل میده. بریم چه جوری رل ما شاید گیلدم بزنیم. از کاتا بکشید بیرون. چی رو بار دیگه نگاه کنم؟ نه دیگه نمیشه. شما بگید چی رو تست کنم. چه بازی رو تست کنم؟ دراگون فلایت که دیگه کد میشد. الان نمیشه. گیفتو که میزنی اینجا فقط میتونی به دوستت بفرستی، به بتل تگات میتونی بفرستی، نمیتونی یک ایمیل انتخاب کنی. اگه خسته نباشی اینا رو که ویدیو میکنی جدا هر پخشش. از فردا پس فردا شروع میکنم دیگه داداش. از فردا پس فردا شروع میکنیم ویدیوشو گذاشتن. ماچ به کلت. راست میگه. بذار حالا ببینیم تو بیلیزکان در مورد گیفت چی میگن. حتما یه صحبتی میکنن در مورد مایکروسافت. حاجالی سیستم پیشنهادی اکسپنشن جدید رو ببین تغییر کرده با دراگون فلایت یا نه ول کن این گیفت رو. این درست میشه یه مدت دیگه. سیستم پیشنهادیش فکر نکنم اومده. بذار حالا که گفتی چک بکنیم. اینی که توی پیام بازرگانی فعلا. The World of Warcraft. The War. چقدر همین الان سرچش کردن. این اسمش چی بود؟ آها سیستم ریکوایرمنت. اینجا زده. اوکی. اصلا ویندوز از حداقل ویندوز 7 میخواد. بهترین سیستم 10 ویندوز 10 64 بیتیه که دیگه فکر کنم همتون ویندوز 10 داشته باشید. دایرکت ایکس 12 حتما باید کارت گرافیکتون بتونه بخونه. جی تی ایکس باید باشه حتما. از جی تی ایکس به بالا باید باشه. 3 گیگ جی پی یو میخواد حداقل و بهترین حالتش 8 گیگ جی پی یو میخواد. RTX 8 گیگ بهترین حالتشه. 128 گیگ حجمشه. input keyboard and mouse required. مگه کنترلر هم میشه وصل کرد دیگه. سی پی یو 4 هسته‌ای نسل 3 میخواد حداقل. بهترین سی پی یو هم میتونید سی پی یو 6 هسته‌ای
نسل 4 بذارید. مموری 8 گیگ میخواد که به نظرم چرت و پرت زده، حداقل همون 16 گیگ میخواد به نظر من. و اینترنت خوب میخواد و حداقل یک مانیتوری که 720 براتون بتونه اجرا کنه نیاز دارید. اوکی خیلی تغییر نکرده بچه‌ها، یه کوچولو بهتر شده دیگه نسبت به دراگون فلایت. ده 30 و 1060 چرا باید بای کنن؟ 1060 مگه جی تی ایکس نیست؟ مگه دایرکت ایکس 12 روش نمیاد بالا 1060؟ مکشو که من نمیفهمم مثلا چیه. مکشو من اصلا نمیفهمم چیه. مک سیستم که همونه، فقط سیستم عامل مک 10 و 15 حداقل میخواد. ده 60 مگه جی تی ایکس نیست؟ مگه باز نمیکنه؟ کی گیفت کرد تشکر کن؟ کی؟ یکی گیفت کرد؟ موجی داداش من پشمام، من دونیت چطور ندیدم؟ من هدستم خاموش شدم متوجه دونیت نشدم. موجی جون با مرسی بابت 50,000 تومان دونیتد. خسته نباشید داداش، منتظر ویدیوهای خفنت هستیم. حتما داداش از فردا به صورت رگباری ویدیوهاش میاد، به صورت رگباری وادزها، قسمت‌های مهم استریم هم توی چنل دومم میاد. ماچ به کلت ممنون بابت 50,000 تومان دونیتد. من اصلا ندیدم بچه، خوب شد تو چت بهم گفتید حاجی. بذارید یه بار دیگه پخش کنم گیفت دونیتو. پشمام چطور من حاجی هدفونم خاموش شده بود، حواسم نبود، بس اینکه صدای گیفت دونیت هم نشنیدم. یک بار دیگه گیفت دونیت رو پخش میکنیم به عشق این داشتمون. مرسی موجی جون، مرسی بابت 50,000 تومان دونیت داداشم به مولا، دوستت دارم. میاره جی تی ایکس 1050 دیگه، جی تی ایکس 10 میاره، جی تی ها نمیاره. مرسی موجی جون بابت 50,000 تومان دونیت داداش، دمت گرم. بیلیزکان بسیدش تبلیغات چی آب معدنی نوشابه است. آقا ممنون بابت بچه‌ای که دونیت کردن، حمایت کردن. آقا موجی مرسی، ببخشید که من گیفت دونیت رو ندیدم داداش، شرمنده. ماچ به کلت ممنون بابت 50,000 تومان دونیتد. موجی جون دمت گرم، حامد جان دمت گرم، نامپت جان دمت گرم، محمد هشا دمت گرم، لیوینگ گاد دمت گرم، رضا جون دمت گرم، وحید جون دمت گرم، دسنوت جون دمت گرم. مرسی از همه بچه‌ای که دونیت کردن امشب. ماچ به کله همتون، دوستتون دارم، مخصوصا داش موجی که این دونیت تا آخر رو زد و ما اصلا حواسمون نبود. شرمندت داداش. دام فرهادی نمیشه فعلا این چیز جدید رو گیفت کرد، نمیشه اکسپنشن جدید رو گیفت کرد فعلا. حالا ببینیم چی میشه، چی رو توضیح بدیم، همینه دیگه. مراسمش تا کی هست؟ فکر کنم یه رو 20 دقیقه دیگه کلاسیک شروع میشه، یه 1-2 ساعت هم کلاسیکه دیگه. بعد کلاسیک دیگه ما میبندیم دیگه، بقیه گیم‌ها رو چک نمی‌کنیم. و ویدیوهاش هم از فردا میاد بچه‌ها. سینماتیک رو توضیح میدم داستان چیه. سینماتیک در مورد آندوین و ثرال. ثرال اومده پیش آندوین پادشاه الینسا که بعد حالا شادولند دیگه نیده بودیمش، میاد بهش میگه وقتشه که برگردیم. یک ترت، یک ویلن خیلی بزرگ داره میاد که قراره که با همون روبرو بشه و همون چیزی که جیلر فکر کنم میگفت و میگن. سرشو میذاره رو زمین، از زمین یا همون از روز باهاش صحبت میکنه. داری میبینید دیگه، این سینماتیکه. خبرش کلاسیک پلاس اومد، منتظریم که خبرهای کلاسیک رو بخونیم. فقط معرفیش کردم. من نبودم تو اشتراک مانت نگرفتم، تو اشتراک هنوز شروع نشده داشت. از 16 آبان شروع میشه داداش. یعنی الان فقط کلاسیک رو توضیح میده. الان کلاسیک مونده، اکسپنشن جدید رو توضیح دادن، کاتا کلاسیک و کلاسیک پلاس هم معرفی کردن ولی هنوز توضیح ندادن.
فکر کنم ریتیل تمام شد. دقیق نمیدونم. فکر کنم ریتیل تمام شد. فکر کنم فقط کلاسیک مونده. این سینماتیک جدیده. چقدر قیافه آندوین تغییر کرده آجی. بعد شادولند کتل متخل شده. I'm not that person anymore. I have no light. Not after what I've seen. هدسات گوشم افتاد آجی. Not after what I've done. اکسپنشن جدید که میاد زده بود پاییز سال دیگه، یعنی تقریبا 1 سال دیگه. آره دوباره فردا شب مثل توضیحاتو دقیقاً مثل توضیحاتو گفت فردا شب میدیم در مورد همین ریتیل و خیلی چیزای دیگه. فردا شب ادامهش هست بچه‌ها. I trust you. روبروی شمشیر سیلیتوسن. ساعت 10:30 فردا شب اگه خدا بخواد دوباره فردا هم لایو میذارم. دقیقاً ایمان چی میشد انیمیشنش میومد. They're getting worse. Look. احتمالاً درست شه. خیلی قفل نزنید روی این گیفته. شاید تا فردا خود به خود درست شه. یه خورده صبر داشته باشید. وای آجی نظر من اینه اکسپنشن جدید یک اکسپنشن سگانه است. خب این بذاریم پلی باشه دیگه تبلیغات. اکسپنشن جدید یک اکسپنشن سگانه است بچه‌ها و به نظر من اومدن یک اکسپنشن سگانه بدن که داستان رو جمع کنن و بعدش دقیقاً دارن به همون چیزی که جیلر گفت اشاره میکنن. جیلر هم به همچین ترتی همچین ویلن اشاره کرده بود که توی این سینماتیک ثرال برمیگرده به آندوین میگه که این شمشیر سارگراس که تو سیلیتوس فرو رفته داره به ما یک چیزی رو تو آسمون نشون میده. در واقع داستانایی که از قبل پایشو چیدن و میخوان تموم کنن و به نظر من این پایان ورد آف وارکرافته و بعدش احتمالاً ورد آف وارکرافت 2 بیاد. این پروسه که داریم در موردش صحبت میکنیم 6 سال طول میکشه. اسم این اکسپنشن سگانه ورد سول ساگاه و اسم چپتر اولش که قرار پاییز سال بعد برگزار بشه دوار ویتینه و احتمالاً بعد این اکسپنشن سگانه که 6 سال طول میکشه ما ورد آف وارکرافت 2 رو خواهیم داشت. کلاً چیز جدید. این نظر منه. کامینگ 2020 تبلیغ هدست ووفد هم همینجوری چک میکنه. Upgrade Thundering Storm Rider Pre-Order Armor Within Lighting. تو ببینیم چیه. ساگا فکر کنم یعنی سگانه. مرسی که گفتی. قیمت توکن تو اکشن هاست طبیعیه که بره بالا چون همه دارن گلشون رو تبدیل به توکن میکنن که باش اکسپنشن جدید رو پیش خرید کنن. طبیعی قیمت ووف توکن تو اکشن هاست بره بالا. خیلی هرسی نشید میاد پایین دوباره. خب Upgrade Thundering Storm Rider Pre-Order Armor. این آرموریه که فکر کنم تو پیش خرید اگه پیش خرید کنین آرمور رو بهت میده. آرمور استورم رایدره. تاندرینگ استورم رایدر. جالبه. قشنگه. به همه کلاسی هم میاد تقریبا. بیشتر به پلیت پوشا میاد به نظرم.
ساگا یعنی حماسه. مرسی که گفتی آرتا جون. آرزیتا جان مگه تو لایو نبودی؟ تو لایو استریم کیلز متسن اومد توضیح داد. برنامه 6 سال آینده است داداش. برنامه 6 سال آینده است داداش گلم. بله برنامه 6 سال آینده رو کردن. فردا جریان گیفتون میگن نگران نباش. اکشن اصلا وف توکن نیست. آره دیگه همه رو خریدن. قربونت دمووی ماچ به کلت داداش. بچه چیزی نمونده تا چی؟ تا توضیحات کلاسیک شروع شه. فکر کنم 10 دقیقه دیگه شروع شه. 10 دقیقه دیگه باید شروع شه. آخرین خبر وف هدم همین بود. بچه ها قرعه کشی همونطور که گفتم خب توی چیه؟ تو کانال دوم من سابسکرایب کنید. حالا تا تو تبلیغات اینو بهتون توضیح بدم در مورد برنامه آینده خودم که چیکار میخوام بکنم. حرقاتی نکنید. ما تو این کانالمون هم لایو میذاریم هم ویدیو میذاریم خب و لایوامون هم میذاریم سیو شه. سر همین عرضم به حضور شما که بچه‌ها گیج میشن خیلی وقتا سر لایو هامون و سر ویدیو هامون. لایو هامون هم تایمش طولانیه و این واسه کانال مشکل ایجاد میکنه. من تصمیم گرفتم یه ویدیو دیگه بزنم، یک کانال دیگه بزنم به نام کانال 14K وات. صفحه اول کانالمو باز کنید، کانال دومم اینجا میبینید، زدم کانال دومو دریابید. این کانال رو سابسکرایب کنید بچه‌ها واسه قرعه کشی و به زودی لایو استریم هامون به جای اینکه تو کانال اصلیمون سیو شه اینجا سیو میشه و تیکه تیکش هم میکنم. یعنی قسمت‌های مهمشو فقط میذارم و دیگه تو کانال اصلی سیوش نمیکنم. این لایو استریم که تمام شد پرایوتش میکنم. به غیر از این لایو استریم بیلیزکان بعد این کارو شروع میکنیم وادزامون رو اینجا میذاریم و بعد یه مدت که حالا اکثرا شناختید این کانال رو، آشنا شدید به کانال دوممون، استریممون هم کلا میاریم روی این کانال. وقتی استریم بیاد روی این کانال دیگه هر شب استریم میذاریم. الان دلیل این که هر شب استریم نداریم به خاطر اینکه نمیشه، الگوریتم کانال اصلیم به هم میخوره. تصمیم گرفتم کانال دیگه بزنم واسه استریم. یواش یواش بچا ساب کنید. من چون خودم ساب ندارم. من دیروز ساب کرده بودم امروز سابم پرید خدا. بچا این کانال 14K واتز رو ساب کنید. من لینکش هم توی واسهتون میذارم توی چت. واسه شرکت تو قرعه کشی ساب کنید. واسه اینکه از لایو استریم های آینده هم خبر داشته باشید ساب کنید دیگه. ماچ به کلتون. روی اکسپنشن جدید رو خرید داره جلو من با مونتش رژه میره. خب که چی؟ مونتش رو بخواد بکنه تو باسنش تا 1 سال دیگه نمیتونه بازی کنه. مهم نیست اینا بابا. 1 سال وقت داری اکسپنشن رو بخری و تو این 1 سال به هیچ وجه تخفیف نمیخوره. اینو بذار بهتون بگم. تو این 1 سال بچه‌ها به هیچ وجه تخفیف نمیخوره. خب یعنی سیاست بیلیزارد. بعد از اینکه اومد تخفیف میخوره. یعنی به این فکر نباشید که صبر کنم تخفیف بخوره بعد بخرم. این یک مورد. مورد دوم، اگه با گلد توی بازیتون میخواید بخرید، گلد رو تبدیل کنید به توکن، توکن رو تبدیل کنید به بالانس و بالانس واسه خودتون بخرید، صبر کنید. الان چون تازه اومده قیمت وف توکن تو اکشن هاست به شدت میره بالا. صبر کنید یه 3-4 ماه دیگه که از تب و تابش افتاد راحت تر میتونید گلد رو تبدیل کنید به بالانس. قیمت وف توکن تو اکشن هاست میاد پایین. ولی اگه میخواید مثلا خودتون پول بدید، تومن بدید بخرید، $50 همین $50 میمونه تا وقتی که اکسپنشن بیاد. حالا شاید تومن ما ارزشش بیاد پایین، دلار گرون شه. به هر حال به نظر من وقت زیاد دارید. اگه هم میخواید بخرید بیسیکشو بخرید. هیرویک و اپیک فعلا نخرید. مهیار جان بیلیزکان دیگه داداش داره تموم میشه. ماچ به کلت بره. تو تازه میگی شروع شده. مرسی بچه ها. لینکشو گذاشتم. کانال دومو سابسکرایب کنید. از این بعد قراره یواش یواش سابسکرایبمون بره رو کانال دوم. اینم کاورشه. کاورش باحال هست یا نه؟ اینجا فقط زحمت میکشیم. خجالت نمیدونم سیگار اینجور سیگارم بعضی وقتا میکشم ولی بیشتر زحمت. اوکی 38 نفر نمیخوان تو قرعه کشی شرکت کنن. 38 نفر میخوان تو قرعه کشی اکسپنشن 11 شرکت کنن. 138 نفرید. ساب کنید واسه قرعه کشی اکسپنشن 11 بچه‌ها. $50 و 3 میلیون تومان میخوایم گیو اوی کنیم. ساب کنید. 38 نفر بیشتر ساب نکردید.
از فردا وارزامون توی این کانال آپلود میشه. قسمت هایی که از لایو استریم شما میس کردید از دست دادید توی این کانال آپلود میشه، پس ساب بنمایید. سیزن دراگون همین سه شنبه‌ای که داره میاد 15 16 آبان میاد داداشم. $90 اپیکشه، $50 داداش چیزشه اینا دیگه. $90 اپیکشه، بیسش $50. واسه چی اپیک بخری یک کله؟ خب واسه چی؟ قرعه کشی کیه؟ بعد از این که کلاسیک بچه ساعت 2 ساعت 1:52 ساعت 2 بیلیزکان میره رو توضیحات کلاسیک رو میشنویم با هم تو بیلیزکان. بعدش قرعه کشی احتمال 90% 99% بعدش قرعه کشیه اگه چیزی بعدش نخوان اعلام کنن، چون دیگه بعدش ما نمیمونیم رو لایو دیگه. اصل داستان ورد اف وارکرافت توضیح بدن، لایو رو میبندیم، من میرم ویدیوهای مهم رو بگیرم و واتزامو تو کانال دوم آپلود کنم و قرعه کشی هم موقع انجام میدم. مراش حالا همین قرعه کشی برنده میشه. حالا نگاه کن آقا، لینک کانال یه بار دیگه بذارم چیکار کنم؟ یه بار دیگه بذار لینک کانال این کنیم. من نبودم جانم جلال جون. چی رو نبودی؟ ماچ به کلت بره جلال جون. چی رو نبودید؟ هنوز شروع نشده. من میتونم بهتون توضیح بدم اگه دوست دارید. بگم چی شد، کجاشو نبودی؟ هیچ چیشو نبودی؟ انشالله هر کسی که واقعا بیشتر نیاز داره ببره. من واقعا از صمیم قلب دلم میخواد دو تا چیز تو قلبم خداییش. یکی این که یک مخاطب واقعی بیاد ببره، یعنی کسی که حالا مخاطب اسمشو نذاریم، داداشامون، رفیقامون، کسایی که واقعا حمایت میکنن، میان ویدیوها رو میبینن، میان تو لایوها هستن، اون 20-30 نفری که هر روز تو لایو استریم ما هستن، امیدوارم یکی از اونا برنده شه و از بین اونا کسی که واقعا بیشتر از همه نیاز داره برنده شه. من خودم نمیخرم هنوز و چون پولشو ندارم، اینم قرعه کشی دارم میذارم، واقعا دارم خودم پاره میکنم. چند روز پیشم یه قرعه کشی گذاشته بودم. واقعا فکر نکنید من مثلا پول دارم اینا رو میذارم. خودم به خدا گیم تایم ندارم، جای گفتن نداره. خودم گیم تایم نداره، ولی چند روز پیش گیم تایم 2 ماهه گیو اوی کردم. اکسپنشن 11 خودم حالا نمیخرم چون فعلا شرایط مالی اوکی نیست، ولی دارم واسه شما بچه‌ها گیو اوی میکنم. این چیزی که از تو یوتیوب دارم در میارم خرج خودتون دارم میکنم. ماچ به کلتون. علی به نظرم اونجا یه عکس آپلود کن، اونجا قرعه کشی کن، کامنت بذاریم. عکس که داداش تو کانال یوتیوب نمیشه گذاشت. من که ویدیو بذارم، ویدیوم الان نمیتونم بذارم. از فردا همین ویدیوهای مهمی که شما میگید، همین قسمت‌های مهم رو داداش تو همین کانال دوم من میذارم. دیگه واتزا و استریمامو میره رو کانال دوم، قشنگ جدا میشه از کانال اولمون بعد یه مدت. نصف کانتنتمون میره اینور. پس ساب کنید بهتره دیگه، گممون هم نمی‌کنید. We did it! چه دونیت کنم من نمیشنم. As it turned out, I had the right backup waiting for me. Just when I needed it. خستم قربونت داداش، ماچ به کلت. کامنت منو میبینی؟ آره چی گفتی؟ دوباره بگو اگه ندیدم. اگه کامنتی رو نخوندم، چتی رو نخوندم دوباره بفرست. لینکشو اونجا هم بذارم. آقا لینکشو بذار توی توییچمون هم بذاریم. بچه‌ها اینی که تو توییچ پین کردم چیه؟ اینی که تو توییچ پین کردم هم لینک چنل جدید یوتیوبمونه. اینو ساب کنید واسه شرکت تو قرعه کشی بچهای توییچ. ماچ به کلتون.
اخبار وولف تمام شد؟ نه، منتظریم. اخبار ورد اف وارکرافت کلاسیک هنوز مونده. وارکرافت رامبل هم خیلی حال میده. آره الان خلاصه میگم بچه براتون. الان خلاصه میگم. بچه چه اتفاقی افتاد تو بیلیزکان 2023 تا الان؟ همه رو به صورت خلاصه تیتروار سریع میخوام بهتون بگم. ویدیوهاشم میاد به زودی از فردا، اصلا نگران نباشید. ماچ به کله همتون. از اول بریم توضیح بدیم توی بیلیزکان امسال چی رو گفتم. خب در مورد دیابلو و هرتستون و اوورواچ زیاد صحبت نمی‌کنیم. وارکرافت رامبل هم زیاد صحبت نمی‌کنیم. میایم پایین. کلاسیک پلاس معرفی شده، اسمش هست سیزن آف دیسکاوری. باوش میشه. کلاسیک پلاس اولین چیزی بود که معرفی شد، اسمش از سیزن آف دیسکاوری. لول کپش لول 25 و کلاس های جدید توشه، مثلا وارلاک، تانک یا میج هیلر. تا این حد بهمون توضیح دادن. منتظریم تا بیلیزکان برسه دوست توضیحات بیشتر. کلاسیک پلاس که هیچی گفتیم معرفی شد. 30 نوامبر که چیزی نمونده بهش برسیم، 3-4 هفته دیگه قراره که کلاسیک پلاس اجراش. خیلی سریعتر از اون چیزی که من فکر میکردم کلاسیک پلاس قراره اجراشه. اینم لوگوی کلاسیک پلاسی که داریم با هم میبینیم، کلاسیک سیزن آف دیسکاوری. اکسپنشن سگانه و جدید ورد اف وارکرافت معرفی شد بچه‌ها. اکسپنشن بعدی که معرفی شده خیلی جالبه که بدونید یک اکسپنشنیه برای 6 سال آینده، متشکل از 3 تا چپتر. یعنی یک اکسپنشنه که حاوی 3 تا اکسپنشنه. اسم اکسپنشن هست ورد سول ساگا. 3 تا پارت داره. پارت اولش که الان پیش خریدش اومده اسمش هست The War Within که در مورد این وار ویتین کلی توضیحات دادن همین الان توی لایو استریم. و یک سیستم جدید به نام رون سیستم که حالا ازش میگذریم. پارت 2 یا اکسپنشن 2 این اکسپنشن سگانه اسمش هست The Midnight و پارت 3 یا اکسپنشن 3 این اکسپنشن سگانه که 6 سال طول میکشه اسمش هست The Last Titan. و سینماتیک اکسپنشن جدید رو واسمون نشون دادن که توش ثرال هست، آندوین هست و سورد سارگاراس توی سیلیتوس و اونجاست سینماتیک. و یک سیستم جدید داره میاد، سیستم تالنت جدید داره میاد و سیستم واربند جدید داره میاد. سیستم واربند جدید دوستان گرامی من یه سیستمی که شما میتونید بین کاراکتر آلتتون رپوتیشن و چیزایی که بین کاراکتر آلتتون دارید میتونید خیلی راحت انتقال بدید، حتی بین کاراکترهایی که بین چند تا اکانت بتل نت دارید. خب یه سیستم خیلی خفنه واسه انتقال کارنسی و رپوتیشن و همه چیز بین کاراکترهای آلت جدید داره میاد. الاید ریس جدید داره میاد، ریس جدید پلیبل، دورف خازالگار، دورفای سنگی که در موردشون خیلی صحبت کرده بودیم، فکر نمی‌کردیم به عنوان پلیبل ریس بیاد ولی دارن میاد. توی پارت اول اکسپنشن سگانه که سال بعد میاد. پیش خرید هیرویک و اپیک کاتا کلاسیک هم اومده بچه ها. جدوری که بگیم کاتا کلاسیک هم معرفی شد، به 5-6 ماه دیگه که لیچ کینگ تموم میشه بعدش کاتا کلاسیک به جاش میاد. پیش خریدش هم حالا نسخه هیرویک و اپیکش توی شاپ اومده. مانت اکسپنشن بعدی دراگون فلایت، اکسپنشن بعدی ورد اف وارکرافت که اسمش دوار ویتین باشه، پارت یک اکسپنشن سگانه. آلگاریان استوم رایدر همونطور که من میگفتم یک گریفینه. و دوباره در مورد سیستم واربند صحبت کرده که گفتیم در موردش. میتونید از همین الان پیش خرید کنید اکسپنشن پارت یک اکسپنشن سگانه رو. سیستم تالنت های تغییری کرده، خیلی باحال شده سیستم تالنت ها. بعد خیلی در موردش صحبت کنیم، حالا جلوتر بهش میپردازیم. کاتا کلاسیک هم که بچه ها اومده و پیش خریدش هم اومده. و دیگه چی؟ مپ اکسپنشن پارت اول اکسپنشن جدید 4 تا زون جدید داره که 4 تا مپ جدیدش معرفی شده. خواهر سیلواناس تو داستان اکسپنشن جدید هست. و اینم که هیچی و دیابلو 4 هم که هیچی و اینم لوگوی پارت یک اکسپنشن سگانه جدیده The World of Warcraft The War Within که پاییز سال بعد یک سال دیگه میاد. از اونجایی که پاییز سال بعد میاد احتمالاً
ما سیزن 4 دراگون فلایت هم داشته باشیم و عرضم به حضور شما همین دیگه. من خیلی خلاصه بهتون توضیح دادم چیزایی که بود و بچه‌ها. بریم ببینیم که کلاسیک پلاس چی میخوام بگن. این حاجی اینو من توی یکی از ووفکستا که یکی از استریمرها گرفته بود دیده بودم. این حاجی انجینیرینگ چی بود؟ دایرکتور کلاسیک، مخصوصا هاردکور کلاسیک بود. World Warcraft Classic team. Today I will be joined by 3 other of my members of the Classic team. Josh Greenfield, our senior producer. میذارم کانال دومون هنوز راه my fellow نیفتاده. lead software engineer. And Tim Jones, our team's lead designer. این جویز چرا اینجوریه؟ شبیه دورفا شده. It is an honor for us to represent the Classic team and talk to you about so many of the things we're working on WoW Classic. So today, let's talk about the Classic journey so far, plus Cataclysm Classic, Hardcore, and a newer season of Discovery. در مورد هاردکور کلاسیک، کاتا کلاسیک و سیزن کلاسیک پلاس یا همون سیزن آف دیسکاوری میخواد صحبت کنه. این مثلش فارسی خونه از این فارسی رو جید میریده. بعد ترجمه میکنه. WoW Classic was announced at BlizzCon 6 years ago. And ever since that day, the team worked really hard to bring those 6 سال پیش که کلاسیک نسخه کلاسیک معرفی شد خیلی سخت داریم کار میکنیم که چیز خوبی بتونه بدیم. The Classic journey officially started when you joined us in 2019 back in Azeroth creating a new character. Remembering the importance of having a good wand and being careful of how many mobs you pull at a time. هاردکور رو میگه باید توجه میکردی که چند تا موب در آن وارد پول کردید. We went through the journey of getting your first mount and feeling like you were riding the most powerful machine. Making all those level 10. میگه موقعی که اولین مونتتون تو کلاسیک میگیرید انگار که قوی ترین ماشین رو سوار شدید. واقعا همینه، تو کلاسیک مونت میگیری که مخصوصا کلاسیک ارا، مخصوصا هاردکور آبت میاد مونت میگیری. We hit 60 levels and we went on to من دارم بهتون میگم چی میگه some of the دیگه. most iconic challenges including the Fire Lord himself, Lord Ragnaros. میگه همچنین رفتید راگناروس شکست دادید و ریداشو زدید و اوکی داره داستان کلاسیک ارا رو توضیح میده. We completed our journey at level 60 by adventuring into Naxxramas with 39 لول 60 هم که other شدید of our میرید friends. ناکساراماس رو میزنید. In 2021, the Dark Portal opened and تو all great heroes 2021 stepped دارک forward پورتال into a new باز world شد to و face the Born رفتیم Legion. توی TBC یا In The Burning Outland, Legion. we learned to fly and see the world from a different perspective. تو اوتلند پرواز فلاینگ باز شد. And after killing many Talbot, we contested Illidan, and turns out, you know, maybe we were prepared after all. Later on, we explored the coldest continent of Azeroth. We arrived to Northrend via boat of Zeppelin, بعد از اینکه TBC تمام شد رفتیم and we started نورسرند hearing about the presence of لیچ the کینگ رو Lich King. بزنیم. We became masters of vehicles, and if you're like me, indeed press that red button. Yeah. Oops. All to prepare ourselves for the ultimate combat and defeat the Lich King on top of Icecrown Citadel. You know, as you heard earlier from our executive producer Holly, our journey will continue into Cataclysm Classic in 20. لیچ کینگ هم اومد و همونطور که قبلا هم تا حدود 2-3 هفته پیش گفته بودن لیچ کینگ قراره تموم شه به صورت کامل و 100% بعدش قرار بود کاتا بیاد دیگه. الان هم داره میگه که کاتا بعد لیچ کینگ قراره بیاد حدودا 5-6 ماه دیگه به نظر. 2024. The classic journey started with you as a love letter to the WoW community. پول We چی؟ asked what you wanted, you responded to us, and we listened. And as we move onward, we look to bring new classic experiences to life, Kata and beyond. We're driven by smart changes as informed by you. So this is میگه تغییرات خیلی مهم رو میخوایم به عهده پلیرها بذاریم. Kata for you. چرت و You پرت. know, but before we talk about all the changes that we're bringing to Cataclysm Classic, let's talk about some of the features that will be returning as your journey to the new level cap to 85. So, goblins will be joining the horde. گوبلین اینا رو که میدونیم دیگه. گوبلین و کاتا رو میدونیم چه اتفاقی قراره بیفته. گوبلین و ورگن قراره اضافه شن. Will be joining the alliance. رئیسای جدید.
Cataclysm also unlocks a bigger combination of classes and races. For players that like to play as a Night Elf mage, your time is now. Transmogs are کلاس coming های back into بیشتری نسبت به Cataclysm. بقیه ریس ها Start اضافه getting میشه. those ideas ready for your next transmog. مثلا نایت الف میج اضافه میشه. For the explorers, there's also where archaeology makes its debut. And for our PvP fans, rated backgrounds are coming back. Yeah, love PvP. The world will be changed after shattering of Deathwing. دنیا تغییر خواهد کرد بعد از حمله دسوینگ. No giant swords just yet, but big changes to Azeroth nonetheless. 3 میلیون بزن Along کارت with graphical برنده. improvements, literally thousands of new quests await you across different continents. And of course, you will also be able to unlock flying Azeroth. ما بهش میریم بازی رو هر کاری دوست داره باش بکنه. As the world changes, it comes with some of the most iconic dungeons and raids that you have ever experienced. All in all, this comes with 5 new zones, میگه که فلاینگ توی آزروس باز میشه. 10 new dungeons, دانجن and جدید 7 new میاد، raids. ریدای جدید میاد و And- تجربه جدید. 5 تا زون جدید، 10 تا دانجن جدید، 7 تا رید جدید. Speaking of those raids, Cataclysm had a hugely varied opening tiers of raiding, including Bastion of Twilight, where after defeating our two-headed mage Cho'Gall, چوگال اولین رید باسه. a surprise appearance from Sinestra گیووی waits. هنوز ندادیم. Later, we will venture into Firelands, soaring through rings of fire against Alice Razor, and seeing Ragnaros take his first baby steps. They grow up so quickly. This is just some of what we know, but what are we bringing new to Classic? What's new for Cataclysm Classic? We have seen a ton of خب اینا همه رو خودمون میرسیم تو کلاسی قرار کاتا کلاسی قرار بیاد، پس چه چیز جدیدی واسه کاتا داریم؟ positive feedback in the community around the new Titan Rune dungeon system in Grad, or خب دانجنای تایتان رون به کاتا اضافه میشن. as you might know it as Heroic Plus, هیرویک پلاس اضافه میشه. allowing you new deterministic opportunities to gear up. So we're excited to bring the spirit of those forwards into Cataclysm for you to experience these که new میگه دانجنای takes گاما و on هیرویک Cataclysm پلاس و dungeons. اینا We will be فیدبک making خوبی داشت، ما updates تو to the کاتا guild اضافهشون advancement میکنیم. system introduced in Cataclysm. We want to ensure that guilds that are on the smaller side are not left behind. In past years, we heard from you about wanting to have collections UI in Classic. So we're happy to have introduced that in our final patch of Grad. And now transmogs will live in it too, and they're going to خب میگه be کالکشن و ترانسموگ و اینا اضافه شدن که همین الان تو لیچ کینگ هم اضافه شده. خب میگه اینا به کاتا هم انتقال پیدا میکنه. ما اینو میدونستیم که 100% اینا به کاتا انتقال پیدا میکنن، وگرنه چه دلیلی داشت که سیزن آخر اینو اضافه کنید. اضافه کردید واسه کاتا دیگه. account wide. So get all those alts together and get all that gear. نه 60 چی میشه؟ Classic 75 gave میشه. us the opportunity to revisit the cadence at which we release content and patches. I think we all know when a patch has overstayed its welcome, which is why we're excited to announce that Cata Classic will be experienced at a faster rate, faster than the original. And with that, we're also making changes. آقا میگه نسبت به نسخه اورجینال همه چی سریعتره، لول اپ سریعتره، لول مکس لول هم لول 80 75 نیست بچه‌ها. 80 85 باید میشد نه؟ آها نه، از لول 80 به بعد که اوکی، از لول قبلش، یعنی از لول 1 تا 80 لول اپ سریعتر میشه و پچ ها سریعتر میان و میرن. مثل لیچ کینگ هم خیلی پچ هاش سریع اومد تموم شد نسبت به نسخه اورجینال. این هم نسبت به نسخه اورجینال پچ هاش سریعتر میاد، لول اپ قبل لول 80 هم سریعتره. 85 آره من اشتباه گفتم، 85 عدد مقدسه. These are just some of the changes that are coming to Cataclysm Classic. We آره also تو have شاپ other داده topics of دیدیم اونو. discussion in the team. But as we said, WoW Classic started as a love letter to the community, and we continue to look to you and you to provide great feedback. So if you're here at BlizzCon, please swing by the Darkmoon Fair that is over there. There's a mailbox where you can submit any questions you have. And for you, those of you at home, talking to you, there's going to be open threads in all the WoW forums in every region. And we look forward for your thoughts about all things Classic.
میگه که فروم جدید باز شده که نظرتون در مورد کلاسیک بهمون بگید. میتونید بیاید اونجا فیدبک بهمون بدید. داره میگه که ساختمون بغلی نمیدونم ایونت دارک مونه، اگه دوست داشتید بیاید اونجا شرکت کنید. Thank you again for taking this journey with us. خاطر که خیلی سوپر هایپ براش نبودیم. ببینیم کلاسیک پلاس رو چی میخواد در موردش بگه. کلاسیک پلاس رو خیلی زود دارن عرضه میکنن. به نظرم چیزی که تو ذهن ما بود نیست. خود من از چیزی که تا الان در مورد کلاسیک پلاس شنیدم از 100% انتظاراتم 40%ش برآورده شده. As we venture forth into our mysterious future. Speaking of the amazing contributions from the اکسپنشن جدید ریتیل community, اومد دیگه. خودی در موردش صحبت let's کردیم. talk about چرا مشخص شد کلاسیک پلاس. hardcore. Yeah. اوکی هاردکور. Yeah. هاردکور باشه. دوست دارم بگم که واسه هاردکور چه چیزی بخواد بیاد. So, I have a question for people here. Who here has made it to level 60 سینماتیک هم پخش کردن. in hardcore? Yeah, that's very impressive. That's really impressive. اوکی. But, okay, آره نمیتونه صحبت کنه دختره واقعا. who here has died before level 60 in hardcore? یکی قبل لول 60 تو هاردکور مرده. خب همه یه بار مردن دیگه لاشی. Me too. You and I, my friends, that has happened. But in fact, you're not alone. دیگه ولی شما تنها نیستید اگه زیر لول 60 مردید. میلیون ها نفر مردن. You have joined the graveyard alongside all these characters. دیگه جوین قبرستون شدید همراه با این همه آدم. Those unfortunate hunters. So, here are updated stats from end of last month. بالاخره هر کی قبل 60 شدن یه بار مرده قبل 60 دیگه. And for our next information of data here, I do not have a data table for this, but let's take a look at some reenactments of the 3 most common environmental deaths in hardcore. سه تا از بدترین مرگای هاردکور. خب یکیش که پرش از ارتفاع، یکیش غرق شدن زیر آبه. دو تا خیلی مهمه. Who else was looting that final mob and forgot to take a look at their breath meter? اوکی غرق شدن. Or maybe you were too busy typing in the chat in Ironforge and became one with the تو Great آیرون فورج Forge. اینجوری بمیری خیلی بده آجی. Or you misjudged the distance and gravity gave you a moral reminder. I've been there. Yeah, I mean, these are some dumb ways to die, you know, but on the opposite side, there are so much more heroic ways to die. And we have been super excited to see how players have دیگه به غیر از این روش‌های احمقانه روش‌های هیروئیک هم هست برای مردن. engaged with our new feature, Duel to the Dead. Duel to the Death. Yeah, we're very impressed by the community events and all the players that have been brave enough to participate in them. It takes a lot. But you know, as Holly mentioned earlier today, we have a new optional rule set coming to hardcore. So یک آپدیت جدید واسه هاردکور میخوام بدم. we are excited to officially announce that میخوایم خیلی رسمی اعلام کنیم که self-found will be coming to hardcore in early 2024. self-found comes to چه کسشری بود من دیدم. self-found که همون اول هاردکور میخواستید بذارید نذاشتید. حالا اینکه تو 2024 میخواید self-found بذارید به تخم چپ و راستم. کسشه. Players that opt into this mode won't be able to trade, use the mail, or use the action. سلف مود چیه بچه‌ها؟ یعنی اینکه من بدون کمک هیچ کسی میخوام لول اپ کنم. میل باکس و اکشن هاوستون بسته است. نمیدونم جوین گروه نمیتونید بشید و اینجور صحبت ها. و اصلا قرار بود از روز اول سلف مود باشه. حالا مثلا به عنوان یه آپدیت میخواید سلف مود اضافه کنید بیا. خیلی ما براش مثلا تایپ 2 هستیم. Until you reach max level. هیچ چیزی نشده. چرت و پرت On behalf of the classic چرت و team, پرت چیه؟ thank you سلف مود so چیه؟ much for یعنی joining us تنهایی in the میخوام classic لول اپ journey کنم. so far. And we can't wait to see you back in Azeroth. So now, تازه I know everybody 2024 wants to hear میخواد more بیاد. about the season of discovery, so I'm gonna bring in,
my senior producer, Josh Greenfield. اوکی. گفت به رئیسم میخوام بگم بیاد. برو بگو بزرگترت بیاد بچه. بیاد در مورد سیزن آف دیسکاوری صحبت کن. برو. حاجی سیزن آف دیسکاوری من براش خیلی ناراحتم. چون چیزی که ما تو ذهنمون بود از کلاسیک پلاس، رید جدید، دانجن جدید، مپ جدید، کلاس جدید، ریس جدید، از همه اینا ما فقط یک مدل کلاس جدید داریم که کلاس ها با هم تلفیق شدن، مثلا وارلاک تانک، میج هیلر، و مپ جدید هنوز مشخص نیست، فکر نکنم چیز خاصی داشته باشیم. رید و دانجن جدید هم فکر نکنم چیز خاصی داشته باشیم و خیلی 2-3 هفته دیگه کلاسیک پلاس داره عرضه میشه. چی میتونن عرضه کنن؟ در چیز عجیب غریبش اینه که لول کپش لول 25. ببینیم چی میخواد بگه در مورد کلاسیک پلاس. خود به خود هیروات میره کاتا نگران نباش. توپولی اومد بچه‌ها. Wow, look at this crowd. Hello BlizzCon. My name's Josh Greenfield and I'm the senior game producer on WoW Classic. I'm here to talk to you today about our new season for Classic World of Warcraft, Season of Discovery. Today, I'm going to give you an introduction and an overview of what our season of Discovery or Classic Plus is at a very high level, as well as giving you an idea of what our major features are. After this overview, I'm going to hand things off to a few other Classic team members to dig into some specifics about what I'm going to cover. So, let's go. اوکی، یه سری از مسائل این میخواد در موردش صحبت کنه، یه سری مسائل بقیه. خب ببینیم چی میخواد در موردش بگه. So, it seems fitting to start off talking about discoveries. It's in the name after all, so it seems pretty important to the season. میگه اسم نسخه کلاسیک پلاسی که ما عرضه کردیم سیزن آف دیسکاوریه، یعنی کشف کردن، یعنی ادونچر کردن. میگه خب پس مشخصه که کلاسیک پلاسی که ما عرضه کردیم چیه. شما باید بیایید توش و رازهای مختلفی که ما توی آزروس قایم کردیم رو کشف کنید. و نکته جالبش اینه که چون یه چیز جدیده، کلاس ها جدیدن، حالا اسما همونه، اسپلا تغییر کرده، هیچ کی چون نمیدونه چیه از این نظر فکر کنم خیلی جالبه و باید بریم کشف کنیم ببینیم چیه. نسخه بتا یا پی تی آر هم نداره که از قبل برید تست کنید بدونید چیه. روزی که عرضه میشه همه اون روز تازه میبینن که چیه. ریتیل واقعا طریق کریسمس مثلا ریتیل داشت، اکسپنشن سگانه جالب بود. تو این 20 سال نداشتیم همچین طریق. When you first start a character in Season of Discovery, it'll look and feel identical to original World of Warcraft. میگه اول که شما توی سیزن آف دیسکاوری هیرو میسازید انگار واقعا تو همون ورلد آف وارکرافت هیرو ساختید و هیچ فرقی با نسخه اورجینال نداره. یعنی اول که هیرو میسازید اینطوریه. You'll slay kobolds, you'll give lazy peons a bonk, all the kind of normal things you do when starting fresh in World of Warcraft. When you get to around level 2, however, in the starter zone, your class trainer will offer you a new quest. And this is to go find your first rune. We'll talk about runes in a little bit more in a minute. میگه اولش مثلا شاید اون 5 تا لول اول 10 تا لول اول هیچ فرقی با نسخه کلاسیک ونیلا نمیکنه. ولی به محض اینکه شما لول 10 شدید کلاس ترینرتون براتون یه کوست جدید داره که اون کوست جدید ازتون میخواد که برید رون خودتون رو پیدا کنید که حالا جلوتر در مورد این رون صحبت میکنه. But after that intro quest, the game simply tells you go find more. And that's kind of where discoveries come in. میگه کوست ازت میخواد که بری چیزای مختلف رو پیدا کنی و اینجاست که بحث دیسکاوری و کشف کردن به وجود میاد و این کوست ها سیکرتن، یعنی هیچ کی ازشون خبر نداره. قرارم نیست که بلیزارد بگه چه سیکرت هایی هستن، قرار پلیرها تو بازی سیکرت ها رو کشف کنن. Discoveries are essentially secrets hidden throughout the game world. They usually aren't quests in the traditional sense. There's nothing on your map to show them to you. This is میگه یه کوست، تنها کاری که شما میتونید دقیقاً مثل کلاسیک تنها کاری که میتونید بکنید اینه که کوست رو بخونید ببینید ازتون چی خواسته. نه چیزی توی مپ هست که برق بزنه و بهتون نشون بده کجاست، نه ادانی هست که این کوست رو قبلا زده باشه و بخواد بهتون نشون بده. در واقع تجربه فابریک کلاسیک، فقط پلیرها کوست رو میخوندن میرفتن انجام بدن. الان هم همین جوریه. کوستایی هستش که هیچ راه حلی براش نیست، خودت باید کشف کنی کوست رو چجوری بزنی. تا حدی خوبه، تا الان راضی ام ازش. classic after all.
And some may be as simple as a treasure coffer deep in a cobalt mine, but many are small events kind of unto themselves, oftentimes requiring more than one player, a little bit of creativity or some keen observation. یه سری سیکرت ها خیلی سخت‌تر از اون چیزی که به نظر میان. با یه دونه پلیر و یه کار ساده کامپلیت نمیشه. Skills to obtain. باید اسکیل مهارت داشته باشید که بتونید این سیکرت ها رو انجام بدید. One of the things we love about Azeroth is the sense of awe and wonder it inspires. It's a میگه چیزی که در مورد ازروس دوست داریم اینه که توش چیزای خیلی زیادی هست که میتونیم کشف کنیم. massive world. But due to the kind of solved nature of original WoW, it can sometimes feel a lot smaller than it did when we first started our adventures. Discoveries are a way to disrupt that a bit. Keep the world familiar, comfortable, but add enough new things to find to evoke that sense of adventure and exploration we first. میگه مپا همون مپای قبلی هن ولی توشون چیزای خیلی زیادی اضافه شده که به شما این حس رو بده که دارید یه چیز جدید و ادونچر میکنید. مپ جدید نداریم بچه ها. مپ جدید نداریم. متاسفم از همه شما. Beyond the next hill, deep in the next crypt or cave, something exciting could be hidden. میگه یهو وارد یه غاری میشی که پشمات میریزی یه چیزی توش میبینی که انتظارشو نداری. One other thing we love about discoveries is this social and information sharing aspect. For those first few weeks of each phase, we hope to find secret finding communities pop up, both in and out of game. As میگه ما توقع داریم که کسایی که سیکرت کامیونیتی ها پیداشن، کسایی که سیکرت ها رو پیدا میکنن و بیان لیک کنن. یعنی یه جوری مثل همون مثلا ادان کوستیه، بیاد یه ادان بریزی بهت به سیکرت ها چه جوریه. میگه ما توقع اینو داریم. خب چیکار میخوام بکنن؟ Players scour Azeroth to find all these little hidden things. We can't wait to read general chat as players begin sharing what they found with each other in real time. We think that social and info sharing aspect is super exciting, and we can't wait to see how long it takes for all these little secrets to be found. میگه ما منتظریم که ببینیم چیکار میتونن بکنن. سیکرت های خیلی زیادی تو بازی گذاشتیم، ببینیم که چیکار میتونید بکنید. آیا شما با کامیونیتی های بزرگی که دارید میتونید سیکرت های بازی رو پیدا کنید و پابلیک کنید یا چی؟ In order to preserve this sense of discovery, گفتم 40% تا الان 50% نظر منو به خودش جلب کرده. چرا؟ چون یک چیز جدید رو بهمون ارائه دارن یه چیز جدید بهمون ارائه میدن. کوئستایی که تا حالا هیچکی نزده، سیکرتایی که هیچکی ازش خبر نداره. البته بعد گذشتن 1 سال مشخص میشه سیکرتاش، ولی حتما آپدیت میدن براش. و نسخه بتا و پی تی آر نداره. تا اینجا چیزای خوبی بوده. فقط تنها نگرانی اینه که چرا مپ جدید ندادن. ولی خب گفته تو همون مپ‌های قدیمی کلی آپشن جدید اضافه کرد. بتا و پی تی آر هم نداره که ملت تو پی تی آر نرن سیکرت ها رو پیدا کنن دیگه. We want day one of Season of Discovery to feel as fresh and full of surprises as we can. میگه میخوایم روز اولی که مردم میان سیزن آف دیسکاوری رو بازی میکنن واقعا یک چیز جدید رو ببینن و هیجان زده شن. نمیخوایم تو نسخه پی تی آر همه چیش لو بره. So we're taking a chance here to keep those first few weeks as exciting as possible. The last thing we'll say about discoveries now is that we wanted to craft them in a way that really felt at home in original WoW. Many times when playtesting amongst ourselves, we find a new NPC or an object, and someone would hesitate and say, like, is this from 2004? Is this new? And we're like, yeah, it's new. That's new to the season. And to us, that's... می‌خوایم یه جوری طراحی کنیم که شما نتونید تشخیص بدید که این یه آپشن جدید به بازی اضافه شده یا همون آپشن قدیمیه که تو بازی بوده. یعنی خیلی اون حس نوستالژیکش خواستیم حس کنیم. It's a great success. The idea here is that these things feel as like a natural part of Azeroth as it was at this point in WoW's history. Next, let's talk a little bit about level-banded content phases and what that means. In essence, level-banded content phases are how we're going to approach the level-up journey in Season of Discovery. آقا داستان لول اپ توی این کلاسیک پلاس خیلی عجیب غریبه. یک بحث داره به نام level banded content phase. اوکی که چیم که من چی؟ When we initially launch, the level cap in Season of Discovery will be level 25. وقتی که سیزن لول کپمون لول 25. یعنی انقدر لول اپ بین لول 1 تا 25 سخته یا انقدری کانتنت و سیکرت های مختلف تو بازی زیاده که شما تو همون لول 1 تا 25 دهنتون سرویس میشه. حال میده حاجی اگه اینجوری باشه واقعا. یعنی فرض کن لول 1 تا 25 تو باید بازی رو بجویی.
level cap will increase to a higher level for the next phase. اوکی میگه هر موقع فیز بعدی بیاد، سیزن جدیدمون بیاد، مکس لولمون هم افزایش پیدا میکنه. خوبه، دوست دارم. So, why a level cap of 25 to start with? Well, our inspiration for this actually came from the WoW Classic beta in 2019. We saw how much fun the game was when the level was capped at a lower level and how players would find new. راست میگه. اینکه لول کپ لول 20 باشه خیلی خوبه. چرا؟ شما چون تو همون لول 1 تا 25 دنیای وارکرافت انقدر بزرگه که کلی ریزه‌کاری کوچیک بزرگ داره که شما از همون لول 1 تا 25 میتونی بری بازی کنی و عشق کنی. ولی چون تون لول اپ میکنی، ازش میگذری، خیلی چیزا رو میس میکنی، خیلی چیزا رو از دست میدی تو لول اپ. خیلی باحاله که لول کپ لول 25 به نظر منم. این خیلی باحاله. به قول خودشون تو همون لول 1 تا 25 انقدر سیکرت های مختلف تو بازی گذاشتن که شما خسته نشی از بازی. Item combinations to optimize around. And this is something we've always looked back fondly on, and it's something we've wanted to sort of explore ever since. We also realized how approachable an initial lower level cap could be. We talk a lot internally about approachability on WoW Classic. یه خیلی در مورد صحبت کردیم که دیدیم که واقعا این لول کپ رو بذاریم با لول کپ بریم جلو خیلی بهتره. واقعا کار درستی کردیم. And respecting players' time. There's a major goal of this level banded approach to really give you a chance to get into it. One of the things we really consistently see on forums or social media too is it too late to start? And oftentimes we'll hear this literally within a day or two of a new release. And obviously it's never too late to start playing Classic WoW. But as we've all, grown into additional responsibilities and found ourselves spending maybe a little less time playing games than we used to, we can definitely feel that sense of kind of fear of missing out or FOMO when we log in after a long week and see our friends 10 or 20 levels ahead of us. And for that, this level banded approach is perfect. There will be plenty to do in each new leveling journey from the quests and dungeons and هر گیم به هر لول کپی که میرسه، مثلا لول کپ 25 برای خودش کلی گیم پلی، کلی مودهای مختلف واسه همون لول 25 در نظر گرفتن. Battlegrounds we all know and love, to finding all the brand new things to discover across Azeroth. And then later on, leveling new alts to find all of their hidden discoveries as well. There's lots to do, but we're hoping that you won't ever دیگه هدف ما اینه که مردم به جای اینکه بیان یه هیرو رو در لول 60 کنن، اول یه هیرو لول 25 کنن، حال کنن باش، بعد بیان یه هیرو دیگه هم لول 25 کنن. میدونی اینجوری به نظر من that's nice guys. Of being behind just because you couldn't play on a given day. We also plan to give a very sizable experience boost to the previous level band every time we raise the level cap. This is kind of similar to Joyous Journeys and Wrath Classic if you're familiar with that. So even if میگه هر موقع که فیز جدید میاد تا لول کپمون ارتقا پیدا میکنه، مثلا فیز بعدی میاد لول کپ از 25 میشه 35. ما یک ایکس پی بوستی میذاریم واسه کسایی که هنوز بازی رو شروع نکردن که اون لول 1 تا 25 که بقیه قبلا رفتن رو سریعتر بتونن لول اپ کنن. if you miss a phase or want to level an alt, you'll be able to catch up to your friends in no time. اینو خیلی دوست ندارم. ایکس پی بوست رو من دوست ندارم. چون بازی اوکی. So the next thing we want to talk about is in-game at level cap. So when we kind of decided on this level banded content approach, حالا میخوایم در مورد اند گیم صحبت کنیم. وقتی که لول کپ داریم پس اند گیم پایان بازیمون چجوری میشه؟ We had to kind of sit down and ask ourselves, what is in-game when the level cap is 25? And first, I think it makes sense to talk a little bit about our inspiration. And this is something we really keep coming back to a lot on Classic. Since this is a version of original WoW, we wanted to start out grounded in familiar locations and put the focus for the new stuff on fresh gameplay and mechanics in those iconic dungeons and locales. To that end, our first raid in Season of Discovery will be the iconic dungeon, Black Fathom Deeps. دیگه رید اول ما که تو لول 25 هم میتونید بزنید دانجن بلک فادوم دیپسه که به عنوان ریدی که تو لول 25 میتونید بزنید. خیلی خفنه. پشمام. رید اول فیز اولش تو لول 25 بچه‌ها. Imagined as a 10-player raid instance. Thank you. رید 10 من هم هست. رید 10 نفر است. مینی رید تو لول 25 میرید میزنید. اوکی. یواش یواش داره خوشم میاد ازش. Next, one of our main goals is to ensure that these are
fully featured, deep, satisfying raids, and not simply the addition of a few mechanics to existing encounters as they were in 2004. All of these encounters are a full ground-up redesign and should... اوکی، میگه مکانیکای ریدمون عوض شده، همون قبلی ها نیست، همون مکانیکای قبلی رو بزنید بیاد راحت ریدو بزنید. مکانیکا عوض شده که پلیرها رو به چالش بکشیم. feel like proper raid encounters. And of course, with new raids comes lots of new loot. با رید جدید لوت‌های جدید هم بیاد. In addition to raids, we also really want to play up that PvP aspect. And as a result, we're planning to add several outdoor PvP events to the game as the level caps increase. Thank you. Lastly, one of the things we're most excited about is where we go when we start getting to higher levels. We are leaving the door open to the possibility of completely new experiences and the prospects of exploring previously unfinished or unused locales for future raid and dungeon content. Yes, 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 yes. Yes, بچه بالاخره رفت بالا. اگه تا الان 40% از کلاسیک راضی بودم، الان 60% از کلاسیک پلاس راضیم. چرا؟ چی گفت؟ گفت برنامه‌ای که ما داریم برای آیندهش، برای فیزهای بعدی، وقتی که لول کپتون افزایش پیدا میکنه، از 25 میشه 35، 35 میشه 45، ما کانتنت هایی که قبلا قرار بود تو کلاسیک بیاریم و نیاوردیم و آن فینیشت گذاشتیم و قراره براتون بیاریم. دقیقا مثل اون حالا مپ هایجال، مپ امرالد دریم، یا حالا اون کلاس ها و ریس ها که در موردش صحبت کرده بودیم، یا اون خط داستانی که در موردش صحبت کرده بودیم. پس اونا رو هم قراره به بازی اضافه کنن. دمتون گرم. دست بزنیم واسه بیلیزارد. I know, I'm excited too. I'm excited too. We think that level 25 is going to be full of great, memorable gameplay that feels right at home in original WoW, but this is just the first step and we think the best is yet to come. میگه لول 25 که فیز اول باشه خیلی مطمئنم براتون هیجان انگیزه، ولی تازه قدم اول ماست. So next let's kind of change gears and talk about rune engraving a little bit. So this is one of the most exciting new things about Season of Discovery. مهمترین و جالبترین چیزی که تو کلاسیک پلاس داریم. The most consistent pieces of feedback we've gotten from previous iterations of original WoW. میگه به خاطر فیدبکی بود که از کامیونیتی گرفتیم این چیز جدید آوردیم. Such as our Season of Mastery is that many players would like to try some adjustments to their favorite class or spec. We really wanted to take a chance with Season. در واقع در مورد همون وارلاک تانک و میج هیلر داره صحبت میکنه. رول های جدیدی که کلاس ها میتونن بگیرن. کلاس ها خیلی تغییر کردن. توی استریم اسفند رفتیم دیدیم داشت شامن تانک بازی میکرد. شامان هیلر تانک داشت بازی میکرد. Season of Discovery and go kind of wild here, and we did. That's where rune engraving comes in. Rune engraving is a new skill that all Season of Discovery characters know automatically on character creation. Rune engraving allows you to gather, learn, and apply new class abilities directly to your equipment, kind of like enchants. شما میتونید خب لول کلاس های دیگر رو یه جورایی مثل اینچنت یا آیتم رو هیروی خودتون بندازید، یعنی ترکیبی. یه میجی که مثلا لول تانکی هم داره. اوکی متوجه شدید چی میگم؟ لول کلاس های دیگر رو مثل یه اینچنت یا مثل یک آیتم یا مثل یه ویپن رو هیروتون میتونید بندازید، ترکیب کنید هیروتون رو. این خیلی خفنه. این چیزی که خیلی باحاله. In the initial 1 through 25 experience, you'll be able to discover runes in the رکت فیک نرو. بهت میگم chest, legs, and glove slots. And as the level cap increases, additional runes for other item slots will be discoverable over time. Once learned, runes are permanent and can... رکت فیک نرو چیه داداش ناموسن؟ تو اصلا میدونی ما من چقدر منتظر این بودم که آیا کانتنت های جدید به کلاسیک میاد یا نه. وقتی که داری میگه میاد معلومه که من کسخل میشم. ریاکت فیک نرو. Can be applied and reapplied to your gear at will, just out of combat. One of the most exciting things about these runes is that they exist completely outside of the talent system, meaning that you could... میگه این سیستم رونه که در موردش صحبت میکنیم که بهتون گفتم میتونید لول به خودتون اضافه کنید، کاملا خارج از سیستم تالنت هیروتونه.
Very realistically splash in, damage abilities with a healing talent spec so you can soul a little bit better. میتونید یک اسپک دمیج رو هیلرش کنید. Or you could swap maybe to tanking ability runes to میتونید یک دی پی اس رو تانکش کنید. اصلا قرقاتیه round out the دیگه. tank spot in your 5-player group if you're missing one. You may also encounter previously faction-specific paladin and shaman buffs as runes, which helps bring some parity to each faction without. یه سری از لول‌ها مثلا لول پالادین یا لول یا بلادلاست شامان میتونید از طریق همین رون‌ها به دستشون بیارید. فرض کن مثلا درویدی که یهو بلادلاست میده. Losing their unique flavor or the factions losing their unique flavor. In order to also streamline the talent system to go along with runes, we do plan to adjust the respec cost to be much more nominal in Season of Discovery, particularly at low levels. ریتاک تالنت اسپک کاست، قیمت تالنت اسپک رو کم میکنن و خیلی چیزای دیگه. And that's not all. Who knows, maybe, just maybe, someday, you won't be constrained to just one talent spec in Season of Discovery. Who knows? Okay. So, overall, we've been playing this a ton internally. We've been having so much fun with it. It's everything we love about Classic, plus so much more. Classic plus so much more. At this, I'd like to hand this off over to one of our lead software engineers, Nora Valletta, to talk about some specific abilities you may encounter on the different classes, as well as to talk یکی دیگه بعدی میخواد بیاد بیشتر در مورد ابیلیتی کلاس ها صحبت کنه. about our PvP plans for Season of Discovery. Take it away, Nora. سیستم جدید داریم برای ورکا پس. در مورد ورکا حالا چیزی نگفتم. احتمالاً. اون همونی نبود که یه بار اومد. جدیده. از اون قدیمیه. Hey BlizzCon, my name is Nora Valletta, and along with Anna, I'm a lead software engineer on WoW Classic. اینم از اوناست که استرس داره. There are over 100 runes in the 1 to 25 leveling bracket. میگه بیشتر از صدها رونه تو همون لول 1 تا 25. رون که بهتون گفتم چه چجوری دیگه لول بقیه کلاس‌ها رو خودتون میتونید بندازید. Across all classes, and we'd love for you guys to go forth and discover them on your own. باید این رونا رو باید تو مپ بگردید پیدا کنید، دیسکاور کنید. However, to give you an idea of what to expect, I have a few to share with you today. ولی میتونم براتون یه مثال بزنم که دقیقاً متوجه شید منظورم چیه. First things first, I want to share some of the things we had in mind when designing runes in Season of Discovery. اولین چیزی که موقع طراحی رون‌ها توی سیزن داشتیم چی بود؟ One is to shake up the meta. Our seasonal content is a great opportunity to اوکی میگه اولین هدف ما این بود که شیک اپ د متا، یعنی اون کلاس هایی که متان، کلاس هایی که برترن و یه جورایی جابجا کنیم. برای مثال پالادین خیلی بافه یا میج خیلی بافه تو کلاسیک، درسته؟ یه تغییری به این بدیم. یکی مثلا با یه کلاس خیلی ضعیف بیاد دو تا رون بندازه متاشه. WoW Classic but with a twist. With our non-seasonal content, we try to deliver a classic experience close to the original, but with seasons, we have the freedom to experiment with what-if scenarios, such as, what if rogues could tank? What if paladins did have a taunt? میگه چی میشه اگه پالادین تانت نداشته باشه؟ On that point, we wanted to introduce abilities such that each class has something special, something that other classes can point to and go, dang, that's so cool, I wish I could do that. Many of the runes you find are greatest hits remixes of popular abilities from various WoW expansions, so many of them will be familiar to you. That said, some of these familiar abilities may actually behave a little differently than you remember. میگه یه سری از ابیلیتی‌های خیلی معروف شاید اون چیزی که شما فکر می‌کنید دیگه نباشه، اونو تغییر کرده باشه رفتارشون. Some spells and abilities you'll discover have never been introduced before in any WoW expansion. For these, we were careful to make sure they were an appropriate fit for class fantasy. Most importantly, we want Classic to continue to feel like Classic. Many of the iconic spells and abilities you've seen in various WoW expansions feel fitting for that expansion or fitting for modern WoW, but would feel out of place in Classic, so we tried to avoid introducing anything with a too modern feel and made adjustments. میگه خیلی سعی خودمون رو کردیم که چیزی که مدرن باشه رو بهش اضافه نکنیم. Wherever it made sense. Anyways,
Enough of that. Let's take a sneak peek at some of those abilities. میگه بذار بریم مثل از این ابیلیتی هایی که این رونا میتونن به کلاس اضافه کنن ببینیم. Druids. In Season of Discovery, you have an interrupt called Skull Bash, which can میگه با درویدت میتونی اینتراپ کنی با یه لولی به نام اسکول بش. be used in cat or bear form. تو کت یا بیر فرم میتونی از این لول استفاده کنی. Fury of Storm Rage removes the mana cost of Wrath. Dealing damage with Wrath has a chance to make your next healing touch instant. Wild Growth applies a heal over time effect to your target and up to 5 nearby party اوکی چه لولای باگی آجی اینا رونایی که میتونی بگیری یا Hello Hunters. Beast Mastery will increase your pet's damage, health, and focus regen. Growl is now a proper taunt. Explosive Shot is a ranged damage over time ability. And Lone Wolf gives you a damage boost if you have no active. چه رونایی تو مپ هست. اوه از کن یارو الان مثلا تو کلاسیک پلاس چک میکنی باید روناش هم چک کنی. خب ببینید این رون چی داره. Pet. Pair this with dual wielding and you've got yourself a mean melee hunter. Mages. Major. Ice Lance is an instant frost spell that deals triple damage to frozen targets. آیسلنستون تریپل دمیج میده به فروزنا. دابل بود شد تریپل ها پشمام. مرسی بابت 20000 تومان دونیتت. علی رضا روحام داداش ماچ به کلت دوستت دارم. ممنونم بابت فاکینگ 20000 تومان دونیتت. تو کی بودی؟ ماچ به کلت. مرسی بابت فاکینگ 20000 تومان دونیتت. And regeneration is a heal which marks your target with a temporal beacon. میتونی با یک لولی به نام ریجنریشن هیل بدی به یارات. با میج. Another rune ability called Rewind Time will heal the damage taken over the previous 5 seconds. You can heal other people with this, by the way, not just yourself. So I hope you've made room on your roster for mage healers. Mage healer هم میتونید بسازی. Paladins. In WoW Classic, they don't have a taunt, but here it توی وو کلاسیک پالادینا تانت نداره. ولی اینجا تو سیزن آف دیسکاوری رونی داره بهشون اضافه میشه که بتونن تانت کنن. Hand of Reckoning is your taunt. Knowing this ability will also increase the threat bonus of Righteous Fury and cause you to gain mana when healed by other players. Crusader Strike is a weapon attack. کروزیدر استرایکش هم بچه تغییر کرد. It's a کرد. weapon attack which costs no additional mana and instead regenerates your mana slightly with each hit. Thanks. And Seal of Martyrdom can be activated to چه cause melee لولای attacks to باحالی. strike other nearby targets. You'll lose خیلی health when خفنه inflicting چت. damage with this. However, nearby party members will gain mana based on the damage you take. لولایی که بهش مانا میده پالادین داشته باشه خیلی قوی میشه. Priests. پیستا. You can channel penance to heal nearby friendly targets or deal damage to enemy targets. Prayer of Mending heals your target the next time they take damage or receive healing. Afterwards, it'll bounce to another friendly player nearby. خیلی روناش بچه هیجان انگیزه واقعا. و خیلی اصلا یک دنیای جدیدیه انگار حاجی. یه دنیای جدیدیه واقعا. یه ورد اف وارکرافت دیگه یه کلاس ها جور دیگه عمل میکنن توی ورد اف وارکرافت. یه خورده این زنه حاجی بی هیجان توضیح میده. Shadow Strike allows you to teleport behind your target and strike for a پشمامون nice شبیه chunk of پس اف damage. اگزال شده. پس اف اگزال And چرا؟ Venom is a finishing move. شبیه You پس deal اف poison اگزال damage شده. based on your deadly poison doses on the target. آفرین. عجب چیزی گفتی حاجی. اینو از رو پس اف اگزال اسکی رفتن. پس اف اگزال اینجوری دیگه رون میندازی رو خودت لول تغییر میکنه. مورز از پس اف اگزال اسکی رفتن. خوب شد که گفتی. Applying instant poison for some time afterwards. Just a Flesh Wound is our rogue tank ability. You generate way more threat. روگ تانک. Just a Flesh Wound یک لولی واسه روگایی که میخوان تانک کنن. Holy shit. You take reduced physical damage while Blade Dance is active. You're less likely to be critically hit by melee attacks, and your Feint ability turns into a taunt called اون لول 60 که تو کلاسیک داری سر جای خودش میمونه. این کلا یه نسخه جداگونه یه همه از صفر شروع میکنن. داشتم. Tease. دیابلو هم همینطوریه. Lava Lash deals offhand weapon damage.
offhand. Lash. In Season of Discovery, enhancement shamans can dual wield with the help of another rune not pictured here. Happy hunting. Healing Rain is a gradual AoE Healing Rain داره؟ heal which can be placed on the ground, or on a lamppost, or on the ceiling. Way of Earth allows you to perform the coveted role of Shaman Tank. شامان تانک بچه ها. Way of Earth لولی که واسه تانک کردن شامان اضافه شده. With چرا از بازی دیگه کپی کنن؟ this, you'll deal increased threat, you'll take less damage, and Earth Shock becomes your taunt. Warlocks. وارلاک ها. Haunt deals damage, increases all shadow damage you deal to the target, and heals you from the مرسی damage بابت it dealt دونیت once it's داداش. dispelled دمت or گرم بابت expires. 20000 تومان دونیت. سالازار عزیز نوشته خسته نباشید. ماچ به کلت داداش. دوستت دارم. مرسی بابت 20000 تومان دونیت داداشم. دوستت دارم. ماچ به کلت. عزیزی زیاد. متامورفیس چی بود؟ لول This جدید is your وارلاک. shapeshift, allowing you to transform into a demon, similar to a druid's bear form, شبیه increasing مپ your armor الودی and میشه. reducing سلام your خیلی chance خوش to be اومدی. critically hit. Searing pain becomes instant, حالا shadow کپی won't کردنش becomes خیلی melee مهم cleave, نیست and بچه‌ها. curse of recklessness is your taunt. اون که چیز درست حسابی ارائه بدن. Warriors. وریورها. وریور خیلی نرف Victory بود. Rush is a weapon attack that can be used after killing an enemy. It will heal you for a certain percentage of your health. اوکی یه لولی که بهت هیل میده واسه وریور ویکتوری راش. State will cause your Sunder armor to deal main hand weapon damage, increased for each stack of Sunder armor already on the target. And Raging Blow is a vicious strike that deals heavy damage, but can only be used while enraged. Now this is just a taste of all the abilities coming to classes in Season of Discovery. And میگه really, فقط bottom قسمت line, کوچیکی از لولایی که قرار کلاسیک اضافه شه گفتیم. میگه کاری که ما میخواستیم بکنیم اینه. اول اینکه وریورها رو کمتر اوپی کنیم، نه بذار همه رو اوپی کنیم. توی این سیزن جدید بچه مثل که همه کلاس اوپی ان، بستگی داره اینکه شما چقدر رون جمع کنید براشون. we want واقعا من everyone انتظار to نداشتم. feel OP. Anyways, enough about runes. Let's instead turn our attention to the ancient forest of Ashenvale in northern Kalimdor. اوکی بذارید بیشتر بریم سمت جنگل‌های اشنول و Ashenvale is known for its beauty, its اشنول rich برای natural زیباییش resources, معروفه. and its role as a hotly contested territory between the Horde and the Alliance. و یک حالا لوکیشنی داره که بین هورد و الاینس خیلی کشمکش داره اونجا تو اشنول. In Season of جایی که من هیرومو یه گارد هورد کشت. Discovery, earning kills while in Ashenvale will trigger a zone-wide PvP event. اوکی توی اشنول ورد پی وی پی مثل اینکه داره یه پی وی پی ایونت شروع میشه اگه کسی رو توش بکشید از هورد یا الاینس. During this event, a leader will appear in the zone for each faction. A far توی این ایونت پی وی پی اوپن ورد تو اشنول توی این تایم یه لیدر واسه هر فکشن مشخص seer for the میشه. Horde and a priestess of the moon for the Alliance. Your objective is simple. It's to defeat the enemy leader. Now this is کارتون هدفتون توی این ایونت پی وی پی اینه که لیدر فکشن مقابل رو شکست بدید. easier said than done. These leaders are tough, so you'll have to work together to take them out. این لیدرها فکر کنم ام پی سی ان، یه ام پی سی الاینس میاد، یه ام پی سی هورد که ریر باسن. الاینس ها باید بریزن هوردا رو بکشن، برسن به باسشون رو بکشن. هوردا هم باید بریزن سمت الاینس رو بکشن، پلیرها رو برسن به باسو بکشن. پی وی In پی اوپن addition to ورد. the main camps where those faction leaders reside, various other camps will spawn across the zone for each faction. The Priestess of the Moon and the Farseer are each buffed by respective leaders in those smaller camps. The more of those small camps you can take out, the weaker your enemy's faction leader will become. Sounds familiar. It's much like Alterac Valley. This event is an awesome way to earn honor, as well as reputation with Warsong Gulch factions, which allows you to unlock some of the best level 25 gear in the game. You'll یکی also از be able بهترین to روش‌ها earn که a mount, رپوتیشن which you بگیرید can با actually use at فکشن level جدید همین 25, but only in ایونته. Ashenvale. It will increase your speed by 50%, giving you the extra boost you need to seek and destroy the enemy. So,
Come kick some ash in Ashenvale. I'll see you there. در مورد مانته نفهمیدم. مانته فقط تو پی وی پی هست و کلا میره تو لول 25. Anyways, I've done enough talking. It's time for me to pass things off to Tim, who's going to talk to you about raids and the PvE endgame. Take it away, Tim. خب نفر بعدی میخواد بیاد در مورد رید و پی وی ای این حالا سیزن کلاسیک پلاس صحبت کنه. سلام خوش اومدید. لایو بچا 150 نفر تو لایو 20 نفر لایک کردید. لایک کنید ماچ به کلتون بره. باز دوباره یورو. My name is Tim Jones and I'm the assistant lead designer on World of Warcraft Classic. مرسی بابت دونیت. مرسی بابت 30000 تومان دونیت. فوریون جان عزیزم خیلی خوش اومدی. هیروهای کلاسیک ایرا رو نمیشه انتقال داد به کلاسیک پلاس. کلاسیک پلاس کلا یه نسخه جداگونه است که از 0 شروع میشه، مکس لولش هم 25. شما به هیچ وجه هیرو لول 60 رو نمیتونی انتقال بدی. ماچ به کلت. ممنون بابت دونیشنت. مرسی که انرژی داری. دوست دارم فوریون جون. ماچ به کلت. دمت گرم بابت فاکینگ 30000 تومان دونیتد. عشقی داداش عشق. ماچ به کلت. Multiplayer content is the heart of World of Warcraft. Whether we're questing together, running a dungeon, crafting an item for a friend, or chatting in guild about where to find that. خب در مورد اوپن ورلد دانجن پرفکشن ها، در مورد پرفکشن ها میخواد صحبت کنه و کامیونیتی. New Metamorphosis rune for Warlock. WoW offers one of the richest multiplayer experiences across all of gaming. And Season of Discovery aims to deliver on providing new group content that's both challenging and rewarding. Now first, I want everyone to take a moment with me and imagine, alongside the Zorm Strand on Ashenvale's north coast lies the ruins of an ancient elven temple to the goddess Elune. Evil stirs within, drawing the likes of the Naga and the Twilight's Hammer in search of power. میگه شمال اشنول در نظر بگیرید که ناگاها هستن و اون حالا and anything that can hasten the coming of the old تمپلی gods. اونجا هست. You know, maybe you've been here before, maybe not. No matter your familiarity with this place, it's hard not to be drawn in by the mystique, the rich art, the level design, as well as the robust creature and spell ecology of Black Fathom Deeps. You know, on the Classic team, we couldn't help but ask ourselves, could this amazing location be more than just a 5-player dungeon? در مورد بلک فوم دیپس داره میگه مینی ریدی که قراره بیاد. So we're excited. مینی ریدی که شبیه دانجن نه شبیه رید. 10 نفر است. Level 25 Prebus, equip your runes, find 9 of your best friends. لول 25 شید، روناتون رو بندازید، رفیقاتون رو پیدا کنید، هم بازیاتون رو. And get ready. The Classic team is proud to announce level up raids. New instance challenges for raid groups to experience the max level for each of Season of Discovery's content bands. رید هایی که مکس لول همون فیز میتونید استفاده کنید. همونطور که میدونید مکس لول فیز اولش 25 لول 25 کشید میتونید به رید اولش رو بزنید. کی میاد؟ بودن 4 هفته دیگه. 4 هفته دیگه. معرفی ریتیل گذشته. Level 25 Black Fathom Deeps is the first level up raid that you'll experience in Season of Discovery. You know, groups should be easy to form. Grab a couple tanks and healers, make a party of 10, you're good to go. God knows, everyone and their mom can tank and heal in Season of Discovery now. دیگه یه گروه 10 نفره جمع کنید. خدا میدونه که همه توی تیمتون هم میتونن تانک باشن هم میتونن هیلر باشن. So that shouldn't be a problem. از تانک و هیلر شما مشکلی نخواهید داشت. And content phases in Season of Discovery won't be as long as traditional Classic expansion patches either. And we want you to have as many opportunities to explore and plunder the riches within. And as such, Black Fathom will offer a 3-day lockout, much like the raid Zul'Gurub. 3 روز کولدان داره. برعکس ریدهای معمولی که 1 هفته کولدان دارن، این 3 روز کولدان داره. امروز زدی تا 3 روز دیگه هیروت لاکه، تو دوباره 3 روز دیگه بتونی بزنی. GDKP اینم به نظرتون میاد بچه‌ها؟ GDKP فرض کن بلک فیدوم رید 10 نفره 6 تا 5 تا یا 4 تا بوستر 5 تا 4 تا بایر. کلاسیک پلاس قیمتی نیست، همون گیم تایم باید بخری دیگه.
The story's the same. The location and creatures may be familiar to some, but the challenges and rewards are brand new. 7 new bosses are here to both entertain and test your skills. And how could we not make raid content without new loot? Existing quests and میگه رید جدید باس‌های جدید داره، مکانیک‌های جدید داره و لوت‌هایی که تا حالا تو کلاسیک نبوده، لوت‌های جدید هم هست. rewards have also been updated for the raid as well. And you'll even be able to find secrets within the raid. Can you solve the mystery of the Twilight Artisan? Can یه you سری find از سیکرت‌ها اونم تو همین رید جدیده. recipes for Black Fathom sharpening stones and wizard oil? And will you be the first group to access the new world buff, Boon of Black Fathom? Ooh. واسه ریدش جایزهای خفنی گذاشتم. Okay. بارون I love your guys' آکوانس. enthusiasm. This is amazing. Let's peek behind the curtain at what challenges await players in Black Fathom, or as we affectionately call it, BFD, not to be confused with BRD or BFA or BWL or BWD. You guys get the idea. Baron Aquinas, he guards the entrance. No longer a simple quest NPC. You must challenge his elemental lieutenants that inhabit the Fathom یه گاردای رید جدید دیگه NPC معمولی نیستن، این المنتالای ریدن. stones and defeat him. And in doing so, you may face off against Aquinas himself atop the infamous jumping puzzle. یه And جامپینگ jump you پازل هم must داره to get in مثل range of the Baron, but beware both the boss and your teammates, because there are many a peril that may knock you off. In all honesty, this boss is lightly tuned, and there are some hidden power-ups below the water to help you return to the platform. نمیشه تبلیغ دخانیات کرد. گامورا همینی که داشت اسفند میزد بچه‌ها، باسی که اسفند داشت میزد، باس جدیده. گامورا. Face against Gamura, the fearsome turtle that's been swimming in the enchanted waters of the deeps for a long, long time. Exposure to these یه energies خیلی وقتی که زیر آب خوابیده بود، ما الان بیدارش کردیم. has granted her both power and size, but most importantly, she's now protected by a magical barrier that protects her against almost any attack. Break through this barrier and start دیگه به غیر از blasting اینکه خودش یه غول خیلی بزرگه، یک حالا بریر آبی هم دورش هست که ازش داره دفاع میکنه. for massive damage. Get your orange parse. All this commotion will bring you to the attention of Lady Saraves, a powerful and Lady reckless Service باس شماره 3. sea witch who commands a legion of Black Fathom elite in Myrmidons. She is a formidable foe that will overwhelm you unless you find a way to turn her own spells against her and her minions. These 3 bosses round out the prologue of Black Fathom Deeps, and all 3 are available to fight in our demo in Hall D. Check it out. دیگه اونایی که الان تو بیلیزکان هستن دارن دمو رو بازی میکنن، 3 تا باسی که معرفی کردم رو میتونن بازی کنن. And that's not it. باس شماره 4 اسنیک پیک. Witness the corruption of Gellyhast and take on the march of the Void Murlocs. Break Void past Lorgus Murloc. Jet's magical barriers and corrupted totems. Conquer your dreams as you challenge Twilight Lord Kelris. And good luck against the giant Void Hydra. Seriously, you're going to need it. Giant Void Hydra. و And خوش not آمد to ازش. forget, there نظرمو will در be موردش glittering آخرش میگم. prizes awaiting you, including some of these fancy items. آیتمای جدید بچه‌ها، آیتمای جدید که تو کلاسیک نبوده. Now, telling you all this is great, but I think we'd rather just show you. So it is my pleasure to provide a quick sneak peek video of the raid, edited by the team itself, as though it was pulled straight from a community website میخوام in یه 2005. تیکه از Let's take a باس look. فایت این رید جدید رو بهتون نشون بده. بریم با هم ببینیم. باس فایت و رید جدید. اوکی، یکی از باسا، یکی این باسی که اسفند داشت میزد این بود. اینم لیدیه، یه باس دیگه، 3 تا باس اولش، این مورلاک وید، باس 4مش، این کاظم بی‌طاقت. لیزارد انترتینمنت. چه موزیکی گایز، چه موزیکی. مرسی بیلیزارد به خاطر موزیکای سکسی.
جدی نوید؟ من با بچهای واو آنلاین باید صحبت کنم از طریق اد فرند. خلاصه کسی که امشب میبره اون حالا اکسپنشن 11 رو، اون کد نیست همین الان نمیتونم بهش تحویل بدم، ولی به 100% بهش میدیم، حالا هر روشی که باشه. Well, that's it for today, guys. We're looking forward to. Oh, okay. That shouldn't be here. Okay. That should definitely. خراب کرده آجی. Okay, sorry. We should have. Okay. Oops. از قصد ترکت زد. That's it for today. On behalf of the Classic team, and as Anna mentioned at the top, nothing that we do in WoW Classic would be possible without all of your support and your voice. خب یه سوال، الان کسی که گیم تایم نداشته باشه یا خودش اکسپنشن نداشته باشه از صفر بخواد بخره، شیر اکانت میخوره روش که آجی، خیلی تخمیه این شکل. The dream of WoW Classic and all the experiences we're working on a reality. We can't wait to see what else we have in store for the future. We can't wait for you to see. So please stay tuned for Hearthstone, what's next coming up right after this. And we hope you have enjoyed this look ahead at what's next for WoW Classic. I want to reiterate, this is just a taste of all that you're going to uncover in Season of Discovery. And for those of you here at BlizzCon, we hope you get to take on the first 3 bosses of our Black Fathom Deeps raid on the show floor. And for everyone else, we're so excited for you to experience it when Season of Discovery launches worldwide in just a few short weeks on November 30th. چیزی نمونی، 2 هفته دیگه عرضه میشه. Thank you everyone. Okay guys. بچه ها ورد آف وارکرافت تمام شد. بحث ورد آف وارکرافت کامل تمام شد. فقط من چیزی که تو ذهنم هست الان اینه که اگه اکسپنشن جدید رو نشه کد کرد خیلی بده. بذار ببینیم تو وو آنلاین قیمتش رو چند زده. خیلی بده اگه نشه کدش کرد. حاجی قیمتش فضایی میره بالا واسه کسی که میخوام بخره. Xbox. Power your dreams. یعنی چی؟ حالا خودمون میخوایم گیو اوی بذاریم بابا. باید گیو کنیم. HTC Vive Mars. Virtual production made simple. Intel. شاپش که چیزی نذاشته هنوز. دیسکوردش ببینیم چی بود. Check out MSI's wide array of monitors from Nobel Prize winning quantum dot technology. با آنلاین کجا زده که ها اینا؟ They've got you covered. And the beneficiary of BlizzCon's charity auction is Direct Relief. دوار ویتین تاریخ اکسپنشن جدید مشخص شد در بیلیزکان امسال بر تمام اتفاقات شگفت‌انگیز تاریخ اکسپنشن انتشار اکسپنشن بعدی و رونمایی از دو اکسپنشن بعدی اتفاق افتاد. راس آف د لیچ این اکسپنشن در سال 20 راس آف د لیچ چیه؟ اوکی کاتا کلاسیک جای راس آف لیچ کینگ میاد. بیسش 3 تومنه، هیرویکش 3 و 500، اپیکش 5 تومن. از طریق ادفرنده بچه. الان ما قرعه کشی میکنیم، کسی که قرعه کشی رو ببره من حالا باش هماهنگ میکنم، فردا احتمالاً باش هماهنگ میکنیم ادفرند بده، از طریق ادفرند بهش بدیم، چون کد نمیشه داد که ما کد بگیریم بهش بدیم. امیدوارم که درست شه این قضیه، اینجوری نباشه که کلا دیگه محصولات بلیزارد رو نتونیم کد کنیم. خیلی بد میشه این قضیه که اینطوری بود. و
بیلیزکانم Whatever you can do. We beg you. آجی بیلیزکانم نمیدونم چیکار کنیم. بیلیزکانم من حالا خودم میشینم نگاه میکنم ولی دیگه بسه دیگه، بقیش دیگه میره هرتستون. اوکی آقا بریم واسه قرعه کشی. یه لطفی بکنید 140 نفر تو لایوید، لایو رو لایک کنید لطفا. 30 نفر لایک کردید، ماچ به کلتون. لایو رو لایک کنید، لایک های لایو بره بالا. قرعه کشی رو میخوایم انجام بدیم. آقا مثل همیشه که قرعه کشی میکنیم، خب 3 تا شرط داره. 3 تا شرط داره. گوش کنید بچه ها. 3 تا شرط داره. شرط اول کانال 14K واتس این کانال رو سابسکرایب کنید. خب حتما باید این کانال رو سابسکرایب کرده باشید. یه لینکش هم واسهتون پین گذاشتم، اگه پرید پین شده هست همین الانم لینک. اینو سابسکرایب کنید. همین کانالی که دارید از توش لایو رو میبینید هم سابسکرایب کنید و جوین دیسکورد من بشید. لینک دیسکورد من دیگه زیر همه ویدیو و زیر لایو و همه جا هست. این 3 تا شرط شرکت تو قرعه کشی اکسپنشن 11 و بعد از اینکه این کارا رو کردید یک ویدیو بهتون الان یه 10 دقیقه وقت میدم 3 تا کاری که گفتم انجام بدید. این لایو هم لایک کنید خواهشاً. این لایو رو لایک کنید. همین کانالی که دارید از توش لایو رو میبینید سابسکرایب کنید. کانال 14K واتز رو سابسکرایب کنید و جوین دیسکورد منم بشید. 10 دقیقه وقت دارید. 10 دقیقه وقت دارید. و من یکی از حالا لایوهای قبلیمو میارم که کامنت هم نشته باشه، زیر اون بریم کامنت بزنیم. تبلیغ اومده برا من. صدای منو دارید؟ میخوای یه بار دیگه توضیح بدم شرایط قرعه کشی رو؟ یه بار دیگه شرایط قرعه کشی رو توضیح بدم. همین لایو قبلیمون که پرید واسه اون کامنت البته هست. اوکی این خوش 5 تا کامنت داره. بریم یه لایو استریم دیگه. دیسکورد ما الان لینک دیسکوردم هم میذارم. لینک دیسکوردم زیر توضیحات داداش چی هست. لایو استریممون تو توضیحات بیشتر تو یوتیوب هست. اینم لینک دیسکورد. آقا دیسکورد کانال دوممون سابسکرایب کنید، کانال اولمون رو سابسکرایب کنید و این لایو استریم هم لایک کنید خواهشاً. آره کانالی که الان توش دارید لایو رو میبینید رو ساب کنید. کانال 14K واتز رو ساب کنید و الان یه ویدیو بهتون میگم لینکش هم میذارم که برید زیرش کامنت بذارید. همین. فقط جفت کانال رو باید ساب کرده باشید، جوین دیسکورد هم باید شده باشید. این کانال که دارید از توش استریم میبینید که 90% ساب دارید که دارید از توش استریم میبینید. کانال 14K واتز هم ساب کنید. جوین دیسکورد هم بدید. من 5 دقیقه وقت میدم. ما 5 دقیقه 10 دقیقه وقت بدیم بچه‌ها انجام بدن. 130 نفر الان تو لایوید. خب چرا پس سابسکرایبر این کانال هم 58 تاست. 70 تا بود تازه، چرا شد 58؟ کم میشه حاجی، میپره. با چند تا اکانت بزنید جواب نمیگیرید داد. چند تا اکانت نزنید، با همون یه اکانتتون بزنید. چند تا اکانت بزنید اون قسمت قرعه کشی حذف میشه دوال اکانت ها. من برم یه آب بخورم سریع بیام تا شما این کارا رو انجام میدید. تو توییچ هم میذارم دیسکوردمو. بیا این دیسکوردم تو توییچ هم تو توضیحات پایین توییچ هم لینک دیسکوردم هست عزیزم.
خیلی خوب خیلی خوب خیلی خوب خیلی خوب. شده دیسکورد چیش ریده؟ اوکی گایز 79 نفر شرکت کردید تو قرعه کشی. 30-40 نفرید. 86 نفر. خب بچه ها این لایو استریم ما بذار کامنتی داره پاک کنم نکنیم بچه ها. این لایو استریم ما که هیچ کامنتی نداره زیرش برید کامنت بذارید. این لایو استریمی که الان لینکشو میفرستم چت نمیشه عضو کرد چرا؟ لینک دیسکوردمون ثابته تکونم نخورده. با وی پی ان بدون وی پی ان تست کن. همینه لینک. بچه‌ها کامنت بذارید. از تو کامنت های زیر این لایو استریمی که درست پیش گذاشته بودیم قرعه کشی بین انجام میشه و دوستان گرامی من کسی که اسمش در میاد من چک میکنم. هم باید تو دیسکورد باشه هم باید جفت کانال های یوتیوب رو سابسکرایب کرده باشه. این لایو هم اگه امکانش هست لایک کنید. 40 نفرتون لایک کردید. بابا نامردا داریم اکسپنشن 3 میلیونی بهتون میدیم. آقا برای شرکت توی این ویدیویی که لینکشو گذاشتم زیرش بیاید کامنت بذارید و جوین کانال یوتیوب 14K و 14K وادز بشید. کانال یوتیوب دوممو حتما باید ساب کنید. لینک کانال یوتیوب دومم چنل دومم پین شده توی تویچ توی یوتیوب. لینک دیسکورد هم که همینجا تو چت هست. لینک ویدیو دومم که همینجا تو چت هست. میری بیرون دوباره میای تو خود به خود یه تبلیغ نشون میده یوتیوب. دست من نیست ببخشید. میبندی سفر دوباره میای توی تبلیغ میذاره. لینک چی رو بذارم موجیکس نکنید. لینک کانال دومم پین شده. لینک اون ویدیویی که بعد براش کامنت بذاریدم تو چت هست. هنوز بالا نرفته. صبر میکنه ما 5-10 دقیقه رو صبر میکنیم. هشتاد نفر نزدیک 90 نفر شرکت کردید تو قرعه کشی. 40 نفرتون لایک کردید. بابا لایک کنید. نامرد بازی در نیارید. لینک دیسکورد رو یه بار دیگه بدم. 87 نفر شرکت کردید تو قرعه کشی. چیزمون شده یه بار دیگه لینک دیسکورد من میذارم. آقا این دیسکورد همین ویدیو که الان هستیم نه این ویدیویی که لینکشو گذاشتم. این دیسکورد و اینم ویدیویی که براش کامنت بذاری. بچه این لینک دیسکورد و لینک ویدیویی که براش کامنت بذارید تو چت نیومد. چرا اومد؟ براتون گذاشتم. ویدیوی نتیجه مسابقه $100,000 مایکروسافت ورد رو بهتر میکنه. برای این باید کامنت بذارید. خیلی سخت نیست. کانال یوتیوب 14K وادز رو سابسکرایب میکنی. جوین دیسکورد میدی. این ویدیوی نتیجه مسابقه $100,000 حالا لایوی که درست پیش گذاشته بودیم میای زیرش کامنت میذاری. لایک هم بکنید. شمایی که میایید کامنت بذارید لطف کنید لایک هم بزنید. بچه ها دارن کامنت میذارن. 114 تا کامنت اومده ولی
80 نفر کانال دوممون رو سابسکرایب کردن. لینک چی رو بدم عزیزم؟ لینک ها الان تو چت هست، لینک همشون. عزیز من لینک ویدیو چرا نیومد؟ تو بیا تو کانال یوتیوب من ناکن. کانال یوتیوب من، کانال یوتیوب منو باز که کردی، خب اول از همه این بالای بالا چنل دوم میبینی، اینو حتما باید ساب کنی. بعد اون یه خورده بیای پایین تو پست لایو استریم، لایو استریمی که 2 روز پیش داشتیم، نتیجه مسابقه $100,000. زیر این بیا کامنت بذار. مولتی کامنت ها حذف میشه عزیز دل من. تو قرعه کشی های قبلی ما اگه شرکت کرده باشید میدونید یک رباتی خودکار، اونایی که 2 تا کامنت گذاشتن حذف میشه کامنتشون. پس نگران مولتی کامنت ها نباشید. بعد اون که اسمش در میاد ما چک میکنیم که حتما کانال 14K وادز رو ساب کرده باشه، جوین دیسکوردمون هم داده باشه. بچه‌ها دارن جوین میدن الان دیگه، اینا دارن جوین دیسکورد میدن. 87 نفر شرکت کردن تو قرعه کشی. دیسکورد جوین نمیشه چرا؟ چی میزنه؟ چه دیسکورد دشه؟ چیه آخه اون؟ اوکی ببین الان میتونید جوین دیسکورد شید. یه ارور داده بود دیسکورد، زدم بره. الان دوباره ببین جوین دیسکورد میتونید بشید. نه یه دونه از کامنتات حساب میشه. اگه 5 تا کامنت گذاشته باشی یه دونش حساب میشه، نه که کلا همش حذف شه. برام چی فرستادی؟ تو دیسکورد برام فرستادی، بعد دیسکورد 10 نفر به من پیام دادن. اسم تو دیسکورد چیه؟ دیسکورد به من پیام دادی بعد جوین دیسکورد نمیتونی بشی؟ آقا بیا دیدم لینک ویدیو دوباره. یعنی چی دوباره بیام؟ تو دیسکوردی هستی دیگه، کسایی که ساب دارن تو دیسکورد هستن دیگه، چجوری میخوای دوباره بیای؟ شما که تو دیسکورد هستید و این کانال جدیده رو که نرید، کانال جدیده رو ساب کنید. الان فقط 88 نفر شرکت کردن تو قرعه کشی نسبت به سابایی که این کانال دوممون داره، ولی نزدیک 132 تا کامنت هست. یه سری 2 تا کامنت اضافی داشتن، کامنت اضافی پاک میشه اون که هیچی. ولی میخواستم بهتون بگم که کلا 91 نفر شرکت کردید. جفتش لایومون یهو پرید شد 2 تا لایو، هم این لایو هم لایو قبلی بیلیزکان، کلش بیلیزکانه. آقا این کانال جدید 14K وادز رو سابسکرایب کنید. قسمت‌های مهم این لایو استریم فردا از تو این کانال دوممون پخش میشه. نکات خیلی مهمی که میگید آقا جداگونه بذار از تو کانال دوممون پخش میشه. از این به بعد استریمامون یواش یواش میره رو کانال دوم. وادزا قسمت‌های از استریممون که جدا میشه میره رو کانال دوم. کانال دومو حتما داشته باشید. نصف فعالیت من قراره بره رو کانال دومم. ماچ به کلتون. آقا 43 نفر لایک کردید. لایک ها رو برسونید به 50 60 تا قرعه کشی شروع میشه. 7 نفر دیگه‌تون لایک کنید شروع میشه. 7 نفر دیگه لایک کنید قرعه کشی شروع میشه. 43 تا لایکه. 7 نفر دیگه همین لایو رو لایک کنید. 130 نفر تو لایوید. 7 نفر دیگه لایک کنید قرعه کشی شروع میشه.
7 نفر لایک کنید شروع میکنم. مثلا دارم میام تو سایتش هم دارم میرم. 7 نفر لایک کنید شروع میکنم. لینک دیسکورد ندارم. بیا لینک دیسکورد واسه یه بار دیگه میفرستم. اینم لینک دیسکورد توی چت من واسه فرست. آقا 7 نفر دیگه لایک کنید. 7 نفر دیگه لایک کنید بشه 50 تا دیگه. نامردی چیه خداییش؟ 100 نفر شرکت کردید تو قوری کشی، 40 نفرتون لایک کردید. این کارا درست. من میگم 50 تا بشه لایک شروع میکنیم. بچه‌ها 50 تا رو هم نمیرسونن. بگو اونایی که لایک نکردن لایک کنیم. آره دیگه یه لایک کم شد. ببین باید چیکار کنی؟ جوین کانال دوم من بده 14K واتس که این بالا لینکش پین شده. جوین دیسکورد من بده و زیر این ویدیو نتیجه مسابقه $100,000 بیا یه کامنت بذار. این سه تا کار رو باید بکنی. جوین دیسکورد، جوین کانال دوم، 91 نفر تا حال جوین شدن و کامنت زیر این ویدیو. لایکا شد 42. شروع نکنیم آقا. آقا نمیخواید لایک کنید؟ دهنت سرویس مهراج. لایکا چرا داره کم میشه؟ چون 40 تا. اوکی مثل اینکه لایک دوست ندارم بکنم. همینجوری قرعه کشیش برگزار کنیم. اوکی گایز. مثل اینکه دوست ندارید لایک کنید دیگه. چیکار کنیم؟ از زیاد دیسلایک میکنن. دوست ندارید اکسپنشن 11. آقا چرا لایکا داره کم میشه؟ هفته به علاوه 5 میشه 12. آقا شروع کنیم. 1 2 3. خب 20 تا کامنت، 37 تا کامنت، 57 تا کامنت، 77 تا کامنت، 97 تا کامنت، 134 154 134 تا کامنت پیدا شده ولی کانالمون 134 تا ساب نداره. احتمال داره اسم کسی در بیاد که ما اینجا ردش کنیم. اوکی اینجا خواهیم دید 70 تا سابا و لایکا مثل پشکل داره میریزه. همین با چه وی پی اینی ساب میکنید؟ با چه وی پی اینی؟ خدا به داد ما برسه. امیر کیاوش توی چت به اون بگو که اسمت تو دیسکورد چیه و تو دیسکورد بهم پیام بده. امیر کیاوش توی چت بیا این کوچیک چه فرقی میکنه؟ امیر کیاوش بود. امیر کیاوش تو دیسکورد اسمت چیه؟ تو دیسکورد بهم پیام بده. نوبونو تو دیسکورد اسمت نوبونوه بهم پیام بده تو دیسکورد. چک میکنم مطمئن باش. من برم چک کنم چی.
اما رفرش میکنم سابام از 100 میشه 60 میشه 5 10 تا 10 تا. چرا آخه چرا چرا میپره لایک و سابا حاجی؟ همینجوری داره میپره سابا و لایک ها همینجوری میپره. That's not good guys. اوکی آقا دیدمش این داشتمونو روی دیسکوردمون هم هست. خب داداش تو لایو استریم هستی دیگه گوش کن چون کد نمیشه چون کد نمیشه من فردا هماهنگ میکنم برات از سیستم فرین ریکوست چیه اینجوری واسات بزنیم. اوکی فردا همین دیسکورد با هماهنگ میکنم. فردا تو همین دیسکورد با هماهنگ میکنم که با سیستم جدید بهت بدیم. حالا اگه کد شد که کد بهت بدیم ولی میدم 100% بچه‌ها میدونن دیگه ما چند خبر گیو اوی میذاریم. فقط چون الان سیستم شکلیه که کد نمیشه فردا بهت پیام میدم آقا برنده مسابقه ما هم نوبونو اسم کانال دیسکوردشه اسم کانال چیزش هم چی بود مهیار چی من برام یه چک بکنم ببینم سابسکرایب داری کانالمو. سری برو یه بار دیگه ساب کن چون سابا داره میپره اون که کانالمو. اگه اون که کانالمو ساب نکردی ساب کردی نکشو 60 برو یه بار دیگه چک کن. یه دونیت توپل بزن دست و دل باز شد دیگه یه اکسپنشن بهت دادم. هنوز بهش ندادم ولی 100% پیش میدم. فردا هماهنگ میکنم با بچهای وو آنلاین یه اکسپنشن میخرم ازشون میگم بالا مثل که از طریق فرند ریکوست فرند این چیزا باید بده. کاش کد میشد. مبارکت داداش. اوکی سابامون هم که داریم میریزه مثلا سابا رو اصلا قبول نکرده. اوکی داش مبارکت باشه. دمتون گرم بچه‌ها که اومدید توی حالا من گیو اوی اکسپنشن 11 باز هم براتون میذارم. دمت گرم امیر کیاوش میگیری فردا حتما بهت میدم. گیو اوی اکسپنشن 11 بازم براتون میذارم و جا داره که اینجا یه چیزی رو بهتون بگم. ویدیویی که اکثرتون از دست دادید ویدیویی که امروز جمعه من آپلود کردم متریال جدید اسکینینگ که تو سیزن جدید داره میاد آموزش فارمش رو گذاشتم برید از همین الان ببینید چند روز بیشتر نمونده تا سیزن جدید. فارم اسکینینگ تنها متریال جدیدی که به بازی اضافه شده رو یاد بگیرید. سیزن که اومد همون روز اول بچسبید این فارم انجام بدید. خیلی این فارم مهمیه خیلی بازدید کم گرفته دیگه. به نظرم ضرر خودتون میکنید اگه نبینید این ویدیو آخر منو. برید ویدیو آخر رو ببینید. مرسی. حالا گیم تایم داداش این اکسپنشن اگه اون داشمون بخواد به جای اکسپنشن بهش گیم تایم میدم ولی خب اکسپنشن خیلی گرون تره. چرا طرف باید بشه گیم تایم که به نفع من ارزون تره که. میدونی چی بهت میگم آقا؟ این ویدیو آخر ما رو حتما ببینید. 110 نفر اگه 110 نفر ببینید خیلی میره بالا. و کانال 14K وادز چک کنید دیگه. تو ساباتون میپره من مطمئنم. خب تا نه 4 تا ویدیو نبینید 4 تا ویدیو لایک نکنید ساب نمیمونه. همونطور که میبینید همین ساباش 100 بود شد 59.
لینک چنل دومم تو چنل اصلیم است. چنل اصلی رو که باز میکنید تو همون صفحه اول لینک کانال دوم است. کانال دومم رو دریابید. به زودی استریم های ما و واتس های ما تو کانال دوممون قرار میگیره. ماچ به کلتون بچا. مرسی که اومدید تو لایو استریم، هم بچه‌ای که توی توییچ بودن هم بچه‌ای که تو یوتیوب بودن. مرسی از همگی، دوستتون دارم. با امیر کیاوش عزیزم فردا هماهنگ میکنم و اون حالا اکسپنشن 11 رو بهش تحویل میدم. دم همتون گرم. ممنون که تا اینجا تو لایو استریم بودید. مرسی از بچه‌هایی که حمایت کردن، مرسی از بچه‌هایی که دونیت کردن، مرسی از بچه‌هایی که تو چت بودن و از همه. این ویدیوهای مهمی که حالا امشب داشتیم رو من جا داره ویدیو کنم و به زودی تو کانال میذارم. قسمت‌های مهم استریمم تو کانال دومم از فردا میذارم. شب همگی بخیر، دمتون گرم بچه‌ها که بودید. فردا شبم احتمال خیلی زیاد لایو هستم. آره بچه‌ها ادامه بیلیزکان فردا شب، نصف بیشترشو فردا میخوام بهم بگن. فردا هم حتما باشید. شب همگیتون بخیر.